دنیا جا برای رشد همه داره. یعنی برای بالا رفتن هیچ احتیاجی نداریم پامون رو بذاریم رو شونه همدیگه که بریم بالا. به اندازه کافی جا برای رشد همدیگه وجود داره. من میتونم کنار شما رشد بکنم، به رشد شما کمک کنم، شما میتونی به رشد من کمک بکنی از هر نظری که در نظر بگیریم. به کورنر هلی هندسی خوش اومدی. هلی امروز از هلی تاک به کوزی کورنر اومد تا با هم در مورد تبدیل کردن پروژه دلی به کسب و کار گپ بزنیم. چون زندگی ما پر از پروژه است، پر از پروسس. هلی تاک یکی از پادکست‌های قدیمیه که تونسته بیش از 500,000 مخاطب جذب کنه. برای من سوال بود، با این که خارج از ایران تو مسیر حرفه‌ای خودش پیشرفت خوبی رو داشته، چطور حاضر شده قید اون رو بزنه و تمام تمرکز خودش رو روی هلی تاک بذاره؟ خودت توی این مسیر رشد میکنی و درباره خودت چیزایی یاد میگیری، میفهمی کجا راحتی. توی گفتگویی که داشتیم مرور کردیم ببینیم ابتدای راه چه اتفاقی رو تجربه کرده. 3 ماه اول کاری که کردم این بودش که هیچ کاری نکردم. مسیری که تا اینجا اومده به چه صورت بوده؟ تا یه جاییشو میتونیم به صورت گروهی بریم جلو، از یه جای این سفر شخصیه. با هم دیگه در مورد مدل درآمدزاییش از پروژه دلیش صحبت کردیم. اینکه اگر پروژه شخصی داریم چطوری ببریم تبدیلش کنیم به کسب و کاره. ما مثلا رویا نمیفروشیم به هیچ کسی، ما راهکار و ابزار به آدما میدیم. اگر شما تولید کننده محتوا هستید، پادکستر هستید، اگر انگیزه‌ای دارید، دغدغه‌ای دارید، به عنوان یک پروژه دلی به یک ایده‌ای دارید فکر می‌کنید، مطمئنم شنیدن و دیدن این اپیزود براتون بسیار بسیار مفید خواهد بود. انگیزه محرکه که میتونه ببرتت تا سقف و میتونه بکوبتت زمین. قبل اینکه بخوایم بریم سراغ گفتگو اصلی، یادآور میشم که کلی آدم تو زندگی هاشون پروژه های دلیشون رو تبدیل به کسب و کار کردن. هلی هندسی هم یکی از اون آدم هاست. چه ویژگی داشته؟ با هم دیگه توی این اپیزود در موردش صحبت کردیم. بریم سراغ گفتگو اصلی. به نظرم خیلی باحال و جذاب شد. چطوری هلی؟ خیلی خوب. دمت گرم به کوزی کورنر اومدی. ممنونم دعوتم کردی. قربونت برم. نگاه که میکنم به این 5-6 سال گذشته یه اتفاق جالبی برات افتاده. کنجکاو بودم در موردش گپ بزنی. تو پادکست هلی تاک رو روی دغدغه شخصی خودت به عنوان یه کار سرگرمی، هابی برای خودت شروع کردی. گذشت با اینکه به عنوان یه کارمند سینیور تو شرکت خودتون کار میکردی، درآمد ثابت داشتی، حسابی رشد کرده بودی توی پوزیشن شغلی که داشتی، قیدش رو زدی و الان فول تایم پادکستری. دوست دارم ببینم چه اتفاقی واقعا افتاد. ببین من سال 2010 به همراه همسرم مهاجرت کردیم امریکا. بعد پروسه مهاجرت ما خیلی بالا پایین داشت. یعنی تقریبا تمام اون بدشانسیایی که مثلا 1 در میلیون میتونه اتفاق بیفته یه 3-4 تاش گلچین شد تو کیس ما و اتفاق افتاد. یکی از این کیساش این بودش که سال 2015 وقتی من فارغ التحصیل شدم، ویزام که داشت تغییر میکرد، یه وکیل محترمی من رو در یک کاتگوری اشتباهی ثبت نام کرد و همین باعث شدش که کل کیس مهاجرت ما یه در یک لحظه بره هوا. یعنی از یک نقطه‌ای که خیلی استیبل شده بود همه چی، من اینجوری توصیفش میکنم انگاری که داری مارو پله بازی میکنی، اون مار بزرگی بود از اون خونای ردیف 90 می آورد. آره. توی ردیف یه دونه از اونها ما رو زد، یه دونه از اونها ردیف اول. ردیف اول آره، کاملا به معنی واقعی برگشتیم ردیف اول و مجبور شدیم همه این پروسه رو دوباره از اول شروع کنیم. در حین این قضیه ما یه جابجایی شهری هم داشتیم و تمام اون در واقع سوشال ساپورتی که روحی میتونستن ما رو، دوستایی که ساخته بودیم، کامیونیتی که ایجاد کرده بودیم دور خودمون رو از دست دادیم و رفتیم به شیکاگوی زیبا ولی در زمستون. یعنی وارد یه پروسه مثلا هوای منفی زیاد از مثلا حالت عادی فکر کنم -10 تا -20 هم بره، تو اینم گیر کردیم. اینا همش رسیپی یه افسردگی خوب بود، میدونی؟ یعنی دقیقاً اون لحظه که احساس میکنی بالاخره تموم شد، میخوای بارتو بذاری زمین، بعد بهت میگن نه عزیزم از اول برو، و اون تیکه که احساس میکنی مثلا یه فرصت رو ازت گرفتن، یه ناکامی بزرگ بود، میدونی؟ چون خارج از کنترل بود، واقعا ناکامی تجربه شد.
و از اول باید شروع میکنم. حالا تو همین پروسه سرمای شیکاگو، دوری از دوستا و اون گروهی که درست شده که بتونن از نظر روحی ساپورتت بکنن و غیره، باعث شدش که یه افسردگی قشنگی رو من تجربه بکنم. برای بار اول بود تو زندگیم که انقدر عمیق شیرجه زده بودم به پایین. آره انقدر بد بود که یه شب زمستونی یادم داشتم اینجوری روی تخت ساتور هویج خورد میکردم مثلا واسه آشپزی و اینا، و چاقو که تو دستم بود یه لحظه افکار خودکشی اومد تو ذهنم. انقدر این صحنه عجیبی بود بر من و ناشناخته، اصلا هیچ وقت حال تجربهش نکردم تو عمرم، که چاقو رو گذاشتم بودو رفتم پیش همسرم گفتم اینطوری شده، فقط یه کاری بکنیم، یعنی دیگه من نمیدونم چی کار خودم باید بکنم. چرا به کشتن خودت فکر کردی؟ من جات بودم به کشتن اون وکیل فکر کردم. بعد دیگه خلاصه اصلا یعنی میخوام بگم خیلی اون اعماق چاه افسردگی اون پایینا بودم، واقعا خیلی جای بد و سختی بود. بعد تو اون پروسه اون چیزی که نهایتاً به من کمک کرد که خودم رو کم کم پله پله از این چیز بکشم بالا، خوندن یه سری کتابا بود، اکثرا نان فیکشن، مقاله های مرتبط خوندن، کار کردن روی مهارت های نرمم، سافت اسکیل ها، و خوندن موضوعات یعنی تاپیک های روانشناسی. خودم بک‌گراندم دنیای بیزنسه، ولی به نظرم یه اینترسکشن خیلی جذابی وجود داره که یه سایدش میتونه مدیریت باشه و یه ساید روانشناسی، و این هم در جایگاه زندگی فردی میتونیم بهش بگیم میشه قسمت توسعه فردی، هم در دنیای کار میتونه اون قسمت مثلا فرهنگ سازمانی و از اون ساید نگاهش بکنیم. خلاصه اونجا خیلی نقطه مورد علاقه منه، برام هی شروع کردم به خوندن و هر چی میخوندم هی به خودم فکر میکردم که چطوری HR میکردی برات مهم بود؟ نه کارم برای Association for Supply Chain Management کار میکردم، سازمان عرضه، یه ارگانیزیشنی که 45,000 تا عضو داره در سرتاسر دنیا و تمام صنایع مختلف از خودروسازی تا مواد غذایی اینا همشون یه چرخه عرضه دارن دیگه، سپلای چین دارن، و اینا رو برای مدیرای رده بالای کمپانی فورچون 500 عملاً تولید محتوا میکردم. کارم این بودش که مثلا 6,000 نفر رو میآوردم زیر یه سقف، یه ایونتی درست میکردم که 10 تا 12 تا ترک داره توی اتاقای مختلف، سخنرانیه درباره همه تاپیکایی که بتونی فکر بکنی که در اون لحظه داغن توی اون اینداستری. مثلا کنفرانس آموزشی محسوب میشد. آره کنفرانس آموزشی محسوب میشد، ولی خیلی هم پرستیژ داشت. برای همین مثلا عملا کسایی که می آوردم که صحبت بکنن از تسلا، گوگل، IBM، مایکروسافت و یا عالمه کمپانی غذایی. سازمان خصوصی بود؟ نه، نان فور پروفیت ارگانیزیشن. آره بوده. آره. بعد دیگه اونجا برای 9 سال کار کردم و خب این تولید محتواه هم منو به دنیای اتفاقای خیلی جدید ترند و میتونستم بشم با همه اون آدما سر میز صحبت کنم، ببینم دارن چی کار میکنن تو تیماشون اینا، و خب خیلی بهم اینسایت جالبی میداد درباره دنیای بیزنس و اینا. ولی همیشه اون کنجکاوی من وقتی مثلا باشون حرف میزدم، مثلا به من میگفت، مثلا یکی از مدیرای تسلا بهم میگفت ما برای بهبود پروسمون داریم این کارو انجام میدیم. بعد مثلا من نگاه چارتاشون میکردم، نگاه پروسهشون میکردم، و بعد همش پیش خودم فکر کردم ما چطوری اینو میتونیم بیاریم تو زندگی خودمون. یه راهی وجود داره اینو مثلا تغییرش بدیم، چون زندگی ما پر از پروژه است، پر از پروسس، و اگر که اونطوری نگاش بکنیم اون بیرون شاید خیلی ابزارهای مختلف و تمپلیت ها و چارت هایی وجود داشته باشه که آدم بتونه ازشون استفاده کنه بیاره تو زندگی شخصی و بتونه زندگی شخصیشو به شکل‌های مختلف بهبود ببخشه. خلاصه من همیشه با اینکه تو دنیای بیزنس داشتم کار میکردم، ولی چون سایدشم روانشناسی رو هی میخونم، اون تیکه هی با هم دیگه تقاطع جالبی میسازه واسه من. خلاصه شروع کرده بودم به خوندن اونا اون موقع. برای خودت دیگه؟ برای خودم. برای کارت؟ نه، برای خودم، اصلا فقط واسه خودم، برای یک نیاز شخصی شروع کردم به خوندن. و بعد از یه جایی اصلا یه صفحه اینستاگرام شخصی داشتم، اونو از پرایوت درش آوردم پابلیکش کردم. بعد شروع کردم اونجا یه سری ویدیوهای کوتاه، مثلا ممکن بود یه مقاله رو خونده باشم ترجمهش رو با اول اصلا ترجمه نمی‌کردم، فقط میگفتم یه خوبه. بعد یه بنده خدا یه بار بهم مسیج زد، گفتش که میشه اینا رو فارسیش هم بگی. بعد اون تیکه خیلی تیکه جالبی بود. یه لحظه مثلا تو میخوای یه اثرگذاری داشته باشی، بعد یه کسی یه پیام میده بسیار ساده و تو میفهمی اوکی اصلا اگه قرار اثرگذاری داشته باشی مسیرش باید یه جور دیگه‌ای باشه. من پیش خودم فکر کردم اگه من انگلیسیشو به اشتراک بذارم، خب اون کسی که زبان انگلیسی خوبی داره که این منابع در دسترسش میره خودش پیداش میکنه، درسته؟ بعد اگه میخوام واقعا اثرگذاری داشته باشم برای اون گروهی که نمیتونن
یه مثلا مانع زبان وجود داره این وسط یه کاری بکنم. خلاص شروع کردم ترجمه. بعد اولش هم بیشتر خیلی حول محور یه سری تتاکایی بودش که مال این حوزه است، برای همین اصلا صفم اسمش شد هلی تاک. بعد یه جای اون وسطا یه دوست برای من یه اپیزود از پادکست علی بندری و فرستاد، اپیزود دستشو، و فقط زیرش نوشت فکر کنم اون کاری که باید بکنی اینه، همین بدون هیچی. آره. و من اونو گوش دادم و اینجوری بودم که دقیقاً پادکست میدیوم درستریه برای من و از اونجا سال 2018 شروع کردم. عملاً همه چی از اینجا شروع شد که من خودم در مقام یک ردیف یک اون محتواها رو در واقع هضمشون بکنم، بخونمشون، جمعشون بکنم، هضمشون بکنم، انجامشون بدم و اون چیزهایی که کار میکرد و چکیدهشو بدم بیرون و به اشتراک بذارم. از اینجا شروع شد و کم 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 بزرگ شد. واقعا کاملا خیلی شخصی شروع شده این پروژه. جالبیش اینه که یه بار دیگه در سال 2020 که رفتم در اعماق چاه افسردگی، این دفعه به خاطر اینکه مادرم رو به کووید از دست داده بودم، یکی از چیزایی که منو کشید بالا این بار این بود که یک یاد بگیرم چطوری باید با سوگواری کنار بیام، چون واقعا تجربه یه همچین سوگ بزرگی نداشتم. بتونم یک بفهمم چیکار باید بکنم، دو اینکه اینو هیچ کس به ما تا حالا یاد نداده، من چطوری میتونم یادش بگیرم و بدمش به گروه بزرگتری. و عملاً اولین اپیزودی که بعد از این مدتی که مثلا پادکست منتشر نکرده بودم منتشر کردم اپیزود سوگواری بود و اون اپیزود انقدر از اون اپیزودهای خاموش پادکستمونه، آدمای خیلی زیادی گوشش میدن ولی جز اون اپیزودهای خوشحالی نیستش که آدمو خیلی از گوشه کنار شنیدنشون برامون ویدیو میذارن و برامون میفرستن، ولی عدد و رقمای اون پشت نشون میده که خیلی چیز داشته و کامنتاش هم خیلی جذابه وقتی میخونم. میدونی چرا از این موضوع برای من جالبه؟ مخصوصا ماهایی که دهه 60 هستیم خیلی با این سوال مواجه بودیم، با این صحبت رو در رودیم که من میخوام برم فلان کارو بکنم، بهمون میگفتن نه فلان کارو نباید انجام بدی، حالا همینطوری برو نقاشی انجام بده ولی شغلت فلان چیز باشه. حالا برو مثلا موسیقی رو بر دلت یاد بگیر، به عنوان یه حرفه، به عنوان یه پیشه بهش نگاه نکن. مسئله برای من واقعا جدیه که ما چطوری پروژه‌های فردی خودمون رو، پروژه‌های دلی خودمون رو ببریم جلو و تبدیلش کنیم به یک کسب و کار. تو این تجربه رو داشتی، مسیر چی بود؟ چی شد که کم کم انقدر بازی برات جدی شد که الان کار به اون باحالی و جذابی با اون نتورک عجیب غریبی که میتونستی داشته باشی رو قیدشو زدی و هلیتاکو چسبیدی؟ اثرگذاری برای من یه ارزش فردیه. اونجا هم اثرگذار اونم اثرگذار بودم دقیقاً. روی مدیرای 500 تا از کمپانی‌های برتر داشتی اثر مستقیم میذاشتی، محصولاتشون تحت شعاع اون تأثیری که داشتن میگرفتن با میلیاردها نفر ایمپکت داشته. آره. و من دقیقاً اون کارم هم خیلی دوست داشتم. یعنی یه کاری بود که دوشنبه صبح وقتی پا میشدم برم سر کار مثلا فنر و میپردم از تخت میگفتم آخ جون کار، اینجوری دوستش داشتم و برای من خیلی جای سختی بود. در یک نقطه‌ای خب توی این مدت هی از نظر شغلی هم پیشرفت کرده بودم. مثلا اول یه منیجر ساده بودم، بعد شدم سینیر منیجر، بعد شدم اسوسییت دیرکتور، همینجوری اومدم بالا و خب نقشم هم اضافه میشد، بزرگتر میشد. دیگه به یه نقطه رسیده بود چیزی به اسم ورک لایف بالانس اصلا دیگه معنی نداشت برای من. به یه نقطه رسیده بود 14 ساعت در روز کار میکردم و بعد برای اون سازمان. آره. و بعد اتفاقی که میافتاد این بودش که یه لپتاپ کار داشتم، اینو میبستم، قهوه‌مو میزدم، لپتاپ هلیتاک رو باز میکردم و شروع میکردم چند ساعتم رو اون کار کردن. بعد دیگه در یک نقطه‌ای همسرم بهم گفت که نظرت چیه یکیشو بذاری زمین، چون واقعا دیگه تعادل من خودم فلسفه کاریم به عنوان یک کوچ توسعه فردی اینه که چیکار باید بکنیم که در همه حوزه‌های زندگیمون رشد متعادل داشته باشیم و همه چیش بر پایه در واقع هارمونی و تعادل و رشد. این سه تا کلمه است و خودم داشتم زندگیش نمی‌کردم در اون لحظه. بعد فکر می‌کردم که کدوم یک از این دوتا مدل تاثیرگذاری رو میخوام تاثیرگذاریم روی مدیرای رده بالای کمپانی‌های مثلا فورچون 500 باشه، یا میخوام تاثیرگذاریم در لول آدم‌ها باشه و اون آدم‌ها هموطن منن. تفاوت اینجا بود. سوالیه.
خب هلتک مگه بالا پایین زیاد نداشت؟ چرا؟ خب هیچ وقت یه پروژه مستمر نبود دیگه. نه. خب تو میتونستی هر چند ماه یه بار یه اپیزودم برای خودت بدی دیگه. آره. چرا این انتخاب کردی که نه تمام تمرکز رو بذاری روش؟ ببین بذار اینجوری بهت بگم، من خیلی خوشبختم که دست اول از مخاطبامون فیدبک میگیرم. دیرکت های اینستاگرام من پره از وایس ها و نوشته هایی که آدما وقت گذاشتن نوشتن که چطوری یا یک اپیزود پادکستمون در زندگیشون تغییر ایجاد کرده یا ابزار پلنرمون که امسال سال 5 تولید شده چه جوری تو زندگیشون اثر گذاشته و داستان ها وسیعه، از کسایی که روی برش مالیشون داشتن مادیاتشون داشتن کار میکردن و اتفاقایی افتاده تا آدمایی که مثلا روی روابطشون داشتن کار میکردن، کسایی که مهاجرت کردن. مثلا من یکی از وایسایی که هنوز بهش فکر میکنم واقعا به معنای واقعی مو به تنم سیخ میشه، از یه آقایی بود زنگ زده بود مهاجرت کرده بود و اون صداش روی پلی وایستاده بود داشت میگفت هلی خانوم این وایس رو برای شما دارم میذارم، قول داده بودم به خودم در این نقطه اینو برات بزنم. چیز شده اصلا خودم اموشنال شدم. واقعا اون چیزا رو ببینی نمیتونی بگی بین مدیرای رده بالای کمپانیای فورچون 500 اثر گذاشتن و مثلا اثر من در اقتصاد آمریکا بود، واقعا آره بود. خب ولی وقتی میذاشتمش یک کفه ترازو و یک کفه ترازو زندگی آدم و بعد شنیدن داستانای دست اول از طریق وایس هایی که برام میذارن و چیزایی که مینویسن، اصلا معنای اون برای من خیلی بزرگتر. ارتباطم میسازی؟ یعنی مثلا یه نفر میاد یه وایس برات میفرسته تو هم شروع میکنی رفت و برگشت؟ خیلی از مخاطبامون هستن که ما با هم دیگه من به جوابشون رو میدم. آره. خب اینه. آره. یه طرفه نی؟ نه یه طرفه نیست. ببین من میگم من با پادکست یه طرفه میفرستم یه پیامی رو، کامنت های مثلا تمام اپلیکیشن های پادگیری که میشه کامنت گذاشت رو دونه دونه میخونم خودم، ایمیل هایی که زده بشه به همون رو تک تکشون رو خودم میخونم. توی به نظر من اصلا نکته موفقیت ما همین بوده، من ردیف یک میشنوم، دغدغه ها و مشکلات رو دارم میشنوم و به مرور اگر مثلا محصولی داریم مثل محصول پلنرمون، این در واقع ارتقایی که پیدا کرده یا این شکلی که الان داره همش زایده اون فیدبک هاست. ما مثلا فیدبک هایی میگیریم از آدمایی که خیلی نمیدونن تو شرایطی که قابل پیش بینی نیست چطوری باید برای خودشون یه برنامه بزنن، اصلا معنا داره اصلا یا نه تو شرایطی که نمیتونن چیزی رو پیش بینی بکنن یا همچین کار بکنن. مثلا وقتی شنیدیم یه عالمه همچین دغدغه‌ای وجود داره، توی پلنرامون یه ابزاری اضافه کردیم که بتونه به آدما کمک بکنه که تمرکزشون رو فقط بذارن روی اون چیزهایی که تحت کنترل خودشونه. همه این دایره نگرانی هاشون رو یا اون افکارشون رو دقیقاً همه افکارشون رو میریزن روی کاغذ اول، بعد میان اینا رو تقسیم میکنن به 3 دسته، چیزایی که فقط در دایره نگرانی و هیچ کاری براش نمیتونن بکنن، چیزایی که تو دایره سیرکل آف اینفلوئنس دایره اثرگذاری یه کاری میتونن بکنن ولی هنوز کنترل ندارن، و یه دایره خیلی کوچیک که آیتمای بسیار کمی وجود داره تو این دایره میفته برای مواردی که روش کنترل دارن و میتونن در واقع تغییر ایجاد بکنن و تمرکزشون رو شیفت میکنیم روی اون. هم میتونه کمک بکنه عزت نفس و اعتماد به نفس بیشتری پیدا کنی، چون احساس کارآمدی میکنی دیگه از اون لحظه، میدونی داری یه کار میکنی که اثرش رو میتونی ببینی. و همین که ذهن رو یه مقدار آروم کاری، مثلا میخوام بگم تیکه تیکه هایی که ما الان امروز کنار هم قرار گرفته کاملا زائیده شنیدن فیدبک های مستقیم مخاطب هامون و اون فیدبک هایی که اکثریت دارن باهاش دست و پنجه نرم میکنن. یعنی ما نمیتونیم همه رو نهایتاً کاور کنیم، ولی میتونیم ببینیم که مثلا اکثریت الان یه همچین مشکلی دارن از مخاطبای ما، برای اینا چی کار میتونیم بکنیم. این صرفا همین که داری رصد میکنی کمک میکنه مفیدتر برای مخاطبت باشی، دقیقاً بر اساس نیازهایی که داره کار کنی. چالش پادکست همینه ها. ببین حالا نکته عجیب غریب و جالبتر میدونی چیه؟ تو که پیشینه روانشناسی نداشتی. نه. صرفا به عنوان یه ماجراجویی که نیاز شخصی داشته سوالات خودتو بغل گرفتی، دویدی دنبال جواب پیدا کردن. از یه جایی به بعد شروع کردی جوابای خودتو با دیگران قسمت کردن.
و اون چیزی که برای من کار میکرد برای خیلیام داشت کار میکرد. نسخه‌ای پیچیده نمیشه، میدونی، توی محتوای ما همیشه میگیم قدم اول از آگاهی میگذره. برای همین میام یه موضوعی رو بازش میکنیم و اصلا درباره اینکه این چیه، چرا مهمه دربارش بدونیم، ریشه روانشناسیش چیه، اینا مثلا به چه دلیلی ممکنه دوچارش بشیم، اینا رو باز میکنیم. بعد اون تهش مثلا یه سری راهکارم میدیم، راهکاری که ممکنه به آدما کمک بکنه. مثلا ممکن 5 تا راهکار بدیم، یکیش برای حسین کار کنه، یکیش برای هلی کار کنه، یکیش برای یه نفر دیگه. یا مثلا اینکه اگر که اینا کار نکرد از کجاها دیگه میتونن برن خودشون جستجو بکنن و یه راهی که براشون کار میکنن نهایتا پیدا کنن. یه مقداری محتوا اون وسط میگیم خودتون بقیه مسیر رو باید برید، نمیشه تا یه جاییشو میتونیم به صورت گروهی بریم جلو، از یه جای این سفر شخصیه. سفریه که تو رو هم دارم میفرستم دیگه. تو ممکنه اگه میخواستی کنجکاوی خودتو دنبال کنی فلان سوالها دغدغت نمیشد، نمیرفتی دنبال جواب پیدا کردن برای اونا. ولی وقتی میفهمی که یه بخشی از مخاطب تو فلان سوالا رو داره، اصلا دغدغه برای تو هم پیش میاد دیگه. راست میگه، جواب این سوال چی میتونه باشه؟ چی کار میتونم بکنه؟ یعنی انگار تو وارد عالم ناشناخته ها میشی، یه مسیری هم که ممکن بود هیچ وقت طی نکنی به واسطه اینکه خودتو در معرض دید گذاشتی، در معرض عموم قرار دادی، برات داره اتفاق میفته. درسته. چه چیزهای دیگه ای برات آورده داشته جدا از اینکه حالا آگاهیه رو داره بالاتر میبره، احساس تاثیرگذاری و مفید بودن رو داره در تو ایجاد میکنه؟ یه معنا که 100% به زندگی یه آدم اضافه میکنه این کار. معنا یا احساس مفید بودن؟ اون میتونه معنا بده به زندگیت دیگه. اینو باز کن. چون ببین چند تا چیزه، ارزش هست، معنا هم، مفید بودن هم. اینا یکیه یا لولیه؟ به نظر من آدما میتونن معنای زندگیشون از چیزای مختلفی بگیرن. یکیش میتونه احساس ارزشمندی باشه. برام بگو که چه چیزایی تجربه کردی؟ چند تا چیز جالب. یکیش این بودش که با آدمای خیلی جالبی این وسط ملاقات کردم. به واسطه دور بودن من از نظر جغرافیایی، امکان این که من بخوام با یه گروهی از آدما مثل شما همین الان من بشینم سر این میز اتفاق نمیافتاد. خب و من عاشق اینم که داستان آدما رو بشنوم، ازشون سوال بپرسم و از اون سوالا که با خودشون میبرن یا اونا معمولا توی این مکالماتی که داریم از من ممکنه یه چیزی بپرسن. خلاصه به نظرم هم آدم خیلی یاد میگیره، هم که خیلی دوستم آدمای زیادی هم زیر یه سقف جمع بکنم. یعنی نگاه بکنی مثلا کنفرانس 6000 نفری جمع که 6000 نفر میوردم زیر یه سقف، الان ممکنه کوچیک‌تر بشه ابعادش، ولی خیلی برام این آوردن آدما زیر یه سقف خیلی کار جذاب و هیجان انگیزیه. این فرصت بدون هلیتاک اتفاق نمیافتاد برای من، یعنی در ایران برای من اتفاق نمیافتاد. اون طرف به واسطه کارم داشت اتفاق میافتاد. انگاری که یه جوری به عنوان یه مهاجر باز هنوز وصلم. خب خیلی جالبه. هویت دوگانه بهت نمیده؟ هنوز ارتباطه بند نافه وصله؟ اون که همیشه وصله. همیشه وصله واقعا؟ همیشه وصله. به نظر من خیلی به ندرت ممکنه مهاجرای کاملا تونسته باشن قطعش کنن. اگه حتی مثلا با یه خارجی ازدواج کرده باشن و اینا چی؟ حتی. جدی میگی؟ چه عجیب. آره. اصلا اینجوری بگم، مهاجرت که میکنی تا مدت‌های خیلی زیادی که خودت نیستی. نه خوده. نمیدونی کدومی. نه اون وریه‌ای نه این وریه‌ای، یه چیز مابینی. ببین اصلا اون کسی که در زبان مادریت هستی رو گذاشتی تو چمدون، نبردی با خودت نبردی، نمیتونی ببریش. یعنی اصلا اگر یه آدم شوخی و دیده میشی و اینو از یکی از دوستامم قبلا شنیدم، این میمونه که شوخیام مثلا تو جمعا به زبان فارسی کار میکرده، حالا رفتم زبان عوض شده دیگه من نمیتونم آدم شوخ باشم. فرهنگ عوض شده، چیزایی که اونا بهش میخندن با چیزایی که ما بهش میخندیم خیلی فرق میکنه و تو باید کم کم یاد بگیری که مثلا مرزهاشون هم متفاوته، باندریز متفاوتی دارن، تا بدونی که چقدر میتونی نزدیک بشی بهشون، حتی با شوخیات چقدر نه. همه اینا خیلی طول میکشه که بخوای یادش بگیری و زبان به عنوان یک مانع خیلی بزرگ قسمتی از هویت تو رو انگار قورت داده و تو باید اون تیکر دوباره
بسازیش. مثلا شاید برای من 10 سال طول کشید که بتونم بگم این ورژنی از من که داره الان زندگی میکنه اونجا شبیه همین ورژنی که الان نشسته اینجا با شما داره حرف میزنه. هلیو استارت زده بودی؟ عملا اواخر این پروسه. آره. اونم تاثیر گذاشت روی همچین چیزی که هویت فردی خودتو به دست بیاری تو اون فضای جدید؟ نه، چون مشکل اون طرف بود. من حتی میتونستم بدون اینکه توی خاک وطن باشم با یه میکروفونی توی واکینگ کلازت خونم با کمترین تجهیزات چیز ضبط بکنم و کاملا اون کرکتری که هستم رو این طرف نشون بدم، ولی اون طرف خیلی فاصله داشت. من هیچ وقت یادم نمیره یه بار اولای مهاجرتم بود توی دانشگاهی که درس میخوندم، MBA خوندم با گرایش مارکتینگ اونجا. توی اون دانشگاه اکادمیک اسیستنت بودم و در واقع مثلا دستیار دین دانشگاه بودم، رئیس دانشکده بودم. بعد فضای کار کیوب بود و یه روز من نشسته بودم داشتم کار میکردم، مثلا واقعا نیم ساعت مونده بود ساعت کاری تموم بشه. یکی از همکارا رد شد از بغل میز کار من، بعد دندقه برگشت گفت تو امروز سر کار بودی؟ من اصلا نفهمیدم سر کاری. و این برای من خیلی چیز عجیبی بود، چون من یه آدمیم که خیلی اجتماعی، حضورم دیده میشه اگر توی یک فضایی باشم، با آدما خیلی در واقع اینتراکشن دارم. واقعیت قضیه این بودش که در این نقطه قرار گرفته بودم اصلا مثل این که نبودم. میدونی تبدیل شدم به یه دختر خجالتی پشت یک کامپیوتر داره مثلا کار میکنه و خیلی طول کشید تا من بتونم این ورژن از خودم رو اونجا دوباره داشته باشم. چی شد حالا این پروژه شخصی رو تونستی به حدی برسونی که لحاظ درآمدی بتونه تو رو در حدی تأمین کنه که بخوای قیدشو بزنی؟ نمیتونه تأمین کنه. واقعیتش اینه که متاسفانه یا خوشبختانه تو اون یکی مسیر کاری خیلی پیشرفت کردم و خیلی جای جذابی رسیدم و لحظه که باید تصمیم میگرفتم که بین این دوتا یکی رو بذارم زمین و تصمیم گرفتم که هلیتاک رو نذارم زمین و ادامش بدم، یکی از بزرگترین چالش های من همون قسمت بود. امروز روز هلیتاک حتی 1/10 درآمدی که من داشتم رو بهم نمیده. امروز نمیده. آینده چی؟ آینده میتونه بده. مطمئنم که میتونه بده. یعنی اگر که اون انرژی و زمانی که من صرف پروژه در اون سازمان میکردم رو دیگه، آخرش هم 22 تا پروژه در سال بود، اصلا خیلی حجمش زیاد شد، اون حجمو یعنی اون تمرکز و توجه رو بذارم روی یک چیزی مثل این که با ارزش‌های من همسوه، یعنی میدونم که دارم اون اثرگذاری رو انجام میدم، از ارزش‌های دیگه من آموزشه، دقیقاً همون رو داره و رشد، خب 100%. برای همین همه اینا کنار هم دیگه میدونم من تو این یکی مسیر اونقدر انرژی بذارم میگیرم، ولی اینکه حالا به چه شکلی و چطوری در اون نقطه‌ای ام که مسیرهای زیادی جلومه و باید نبگم به عالمشون. و میتونم بگم توی مثلا الان 1 ساله که من استعفا دادم از اون کار. 3 ماه اول کاری که کردم این بودش که هیچ کاری نکردم، فقط آفتاب گرفتم. واقعا هیچ کار نکردم، فقط یه دفترچه سیاه داشتم. این دفترچه سیاه رو با خودم میبرم، چون من خیلی تو سرم زندگی میکنم و فکر میکنم و به خودم قول دادم که تو این 3 ماه فقط اگر ایده کاری اومد، ایده رو مینویسم و میذارمش کنار و بهش دیگه فکر نمیکنم. 3 ماه یه عالمه ایده اومد، مثلا شاید حداقل 15 تا آپشن که میتونه طیف وسیع از محصول باشه، بعضیا دیجیتالن، بعضیا فیزیکیان، سرویس اون وسط هست. همه اینا رو نوشتم. بعد این دفعه یه کار خیلی متفاوتی انجام دادم. گفتم وقتی برای یه کسی دیگه یه کار میکنی تو انتخاب نداری. لایف استایلت به واسطه ساعت کاریت و اون جایی که باید باشی در واقع شکل میگیره. این دفعه خودم باید طراحیش بکنم. برای همین برگشتم و عقب‌تر، اصلا دیگه اون دفترچه رو گذاشتم کنار، اصلا گفتم بیا 1 قدم دیگه بریم عقب. من میخوام چه لایف استایلی رو زندگی کنم.
بعد لایف استایلی که دلم میخواد داشته باشم رو ترسیم کردم در واقع. بعد تمام اون پروژه هایی که به نظرم آپشن هایی که کاملا شدنیان آوردم گذاشتم روی اون لایف استایلی که میخوام بسازم و نگاه کردم کدومش میزنه بیرون و هر چی میزنه بیرون رو در درجه اول پاک کردم. گفتم شما ایده خیلی خوبی هستی ولی متاسفانه با لایف استایلی که من میخوام بسازم نمیخونی، پس میذارمت کنار. و جای سختیه، یه کمی ترسناکم هست. اصلا واقعا کلا این پروسه استعفا بر من خیلی جای عجیبی بود. سبک زندگی که طراحی کردی چجوری بود؟ خیلی موبایله. سفر کردن دوست داری؟ آره. عاشق سفر کردنم. عاشق سفر کردنم و دوست دارم که بتونم یه کمی بیشتر از سفر کردن تجربه زندگی در اون شهرهای مختلف رو داشته باشم. ایدئال ترین حالت زندگی من اینه که مثلا الان 2 ماه توکیو باشم، از اونجا کار کنم، بعد تصمیم بگیرم در این لحظه دلم مثلا یه فضای اروپایی میخواد، مثلا بتونم برم یه شهری توی اروپا. تو ذهنم این شکلیه میاد و هر نومد دوست داری باشی، دیجیتال نومد خیلی باشی. آره. یکی دیگه از ارزش‌های فردی من تجربه کردنه، اکسپریانس. همسرم هم مثل خودمه. یعنی ما انتخاب 100%. آره. یعنی ما یکی از خوشبختیامون با توجه به اینکه خیلی زود ازدواج کردیم و شاید اون موقع خیلی از ارزش‌های فردیمو که امروز میشناسم نمیشناختم، نه اون هم نمیشناخت، اینه که خیلی ارزش‌های شبیه به هم داریم و اون تجربه. پروژه شخصی نداشته تبدیل به کسب و کار کنه الان؟ نه، ولی خیلی برامونم معنا داره. آره، برای اونم خیلی معنا داره. ما توی آستین الان شروع کردیم یه سری ایونت‌های کوچیک، سایز کوچیک برگزار می‌کنیم و من قشنگ توی اونم می‌بینم که چقدر علاقه داره هم به این موضوع هم و چقدر خوبه توش. در فضای روانشناسی از من حتی بهتره. سرویس‌ها، محصولات دیجیتال، محصولات فیزیکی. اگه دوست داری در موردشون بگو، شاید بچه‌ها پادکستر باشن گوش بدن، ایده براشون داشته باشه. من همیشه از لحظه اول پادکست رو یه تیکه از پازل هلی تاک می‌دیدم. یعنی بیشتر از هر چیزی یه بلندگوی بزرگ، بلندترین بلندگومون اینطوری بگم. از اونجایی که از اولش یعنی نگاه این مدلی بهش داشتی؟ تاثیرش رو میدونستی؟ از لحظه که دیگه شکل یک تفریح نبود، یه مقدار جدی‌تر شروع کردیم کار کردن. چی شد جدی‌تر شد؟ دامن مخاطبت اگه حدی رد شد، استقبال بیش از اون حد تصورت بود، مخاطبا خیلی بیشتر شدن و به این نقطه‌ای رسید دیگه من نمیتونستم تک نفره همه کار رو انجام بدم و اون نقطه بود که شروع کنم یه تیم کوچیک دست و پا کردن. اندازش یادته کجا بود تو مسیر؟ 100,000 تایی شدی؟ آره، حداقل 500,000 مخاطب داری الان آره 500,000 مخاطب داریم. من همیشه میگم 5 تا استادیوم آزادی. برای من خیلی ویژوالایزرم، مثلا همینجوری مثلا همیشه از مرحله میگم یه دونه استادیوم آزادی، 2 تا استادیوم آزادی، 3 تا استادیوم آزادی. حالا باحال‌تر بهت بگم 5 تا رسیدیم. چی؟ استادیوم آزادی وقتی صندلی دار کردن 66,000 تا شده. ولی الان بیشتره. الان خیلی دیگه. بیشتر میشه. راست میگی، نمیدونم. الان 8-9 تا میشه. 8-9 تا استادیوم آزادی. خیلیه. آره. اتفاقا خیلی داری درستم میگی، لازم آدم‌ها عدددار رو گاهی اوقات اینطوری تصویری کنن که ارزش رو متوجه بشن یعنی چی. آره، و حتی به منی که توی صندلی پادکستر میشینم یه واقعیتی وجود داره. ببین کلمه اینفلوئنسر یه کلمه‌ایه که اینفلوئنسر یه کلمه خیلی زرده. به نظر ما زردش کردیم. فرهنگ ما زردش تو فرهنگ ما زرده. برای همین مثلا من نوعی شخصاً دوست ندارم به کسی بگه این اینفلوئنسره، ولی واقعیت قضیه اینه که دارم اینفلوئنس میذارم. درسته؟ پس این کلمه واقعا باید بهش آدم فکر بکنه. من وقتی میگفتم 5 تا استادیوم آزادی، جدا از این که بتونم ببینمش، اینه که یه بار یادم بندازه مسئولیت من چیه و مسئولیت من داره بزرگتر میشه. یعنی وقتی داریم درباره الان میگه 8-9 تا استادیوم آزادی صحبت میکنیم، من حرفی که از دهن من داره تو این بلندگو میاد بیرون داره میتونه تاثیر مستقیم بذاره رو زندگی آدما. هلی تاک یه قسمت جالبش اینه که وقتی یه کسی میشینه درباره تاریخ مثلا صحبت میکنه، داری به یه کسی حتما یه چیزی یاد میدی، میتونه حتی جنبه تفریحی و سرگرمی هم داشته باشه، ولی حتی اگه یه چیزی اینور اونور بگی میتونی تو زندگیش اثر مستقیم نمیذاره.
وقتی آره، ولی وقتی داری درباره یه موضوعاتی حرف میزنی که روانشناسی هم توش دخیله، من همیشه میدونم که کجا اسکوپ ورک من تموم میشه و یک روانشناس کارش شروع میشه و وارد اون به هیچ وجه نمیشم به عنوان یک کوچ. ولی یه چیز دیگه هم که توی کار تو جذابه، وارد حوزه زردم نمیشی. یعنی یه جایی وایسادی، نه اون ورقش کردی که حرفای عامه پسند بزنی، نه این ورقش کردی که حرفای تخصصی بزنی. این برای من خیلی جالبه. کاملا میدونم کجا جامه، میدونی؟ یعنی کجا، چون خودت داری اونو تجربه میکنی، زندگی میکنی، فکر کنم این دیدو به دست آوردی. میدونی الان فلان چیز این تیکش الان تو این موقعیت به درد من میخوره. من همون چیزی که به دردم میخوره رو میام میگم. آره ببین شاید اینطوری بتونم بگم، چون مصرف کننده محتوای زرد هم نیستم. وقتی میخوام برم خودم محتوا درست بکنم، یه الک خیلی دونه ریزی دارم که اینا رد بشه از توش. شما توی هیچ کدوم از ویدیوهای ما، اپیزودهای ما کلمه میلیونر شدن نمیشنوی. میدونی چی میگم؟ ما مثلا رویا نمیفروشیم به هیچ کسی. ما راهکار و ابزار به آدما میدیم. و فقط هم قضیه اینه که یه سری ابزاره با یه آگاهی تو دستای شما الان. میخوای باهاش چی کار بکنی، اصلا باهاش کاری انجام میدی یا نه، دیگه با خودته. ولی تا اونجایی که میشه در قالب گروهی چیزی رو باز کرد، ما میتونیم توی پادکستمون بیاریم. بعدش که میشه انفرادی، دیگه باید حالت رو در روی یک به یکی باشه. دقیقاً. حالا ممکنه با توجه به اون چیزی که باید حل بشه، اون مانعی که باید برطرف بشه برای یه فردی توی مسیر زندگیش، احتیاج داشته باشه روانشناس ببینه. ممکنه من به عنوان یه کوچ بتونم بهش کمک بکنم. ولی واقعا اون تیکه‌ای که من اینو مثلا با استادیوم آزادی میسنجم، به میزان خیلی زیادیش برای شخص من یادآوری مسئولیت خودمه. حالا جالبیش اینه که متمرکز ببینیمش، استادیوم آزادیه. پراکندگی رو وقتی لحاظ میکنی، من 20,000 تا مخاطب تو آمریکای شمالی دارم، تو اروپا برم 50,000 تا مخاطب دارم. یعنی این جذابتر حتی میکنه. یه چیز با مزه من تجربه میکنم که ممکنه خیلی از پادکسترها تو ایران تجربهش نکنن. چی؟ وقتی توی مثلا تهران میرم بیرون، آدمایی میبینن که منو میشناسن و با من صحبت میکنن درباره این قضیه و هر جایی ممکنه این رندوم این اتفاق بیفته. اونجا امکان نداره این اتفاق بیفته. یعنی مثل این میمونه که من میتونم پرالل لایف داشته باشم، یه زندگی که خیلی راحتی و خودتی و یه زندگی که باید یادت باشه که اینجا اون جاییه که تو مسئولیت داری و اثرگذاری داری. برای همین باید تک تک حرف‌هات یه بار از این فیلتره برات رد شه. اون تیکه هم جالبه، به من یه فضایی میده که بتونم متفاوت زندگی کنم. استرس هم بهت داده؟ که مثلا یه جایی بودی دوست داشتی ناشناس بمونی ولی شناختنه. چون خیلی عجیبه دیگه. آره. تو مثلا داری میگی من تو آستین، اصلا احتمالی که منو بشناسم به خاطر پادکستم خیلی کمه دیگه. آره. بعد رفتی یه جای یهویی. آره پیش اومده. ببین یه چیزایی انگاری مثل یه ماهیچه میمونن. خب به وقتی توی محیطی هستی که این اتفاق برات بیشتر میفته، ماهیچه رو ورزش دادی، میدونی باید چی کار کنی. من تا مدت وقتی یه کسی میومد میگفت من اینجوری میمونه نمیدونم چی باید بگم، الان میدونی یهویی شوکه میشدم. آره ترس از قضاوت شدن میتونه یهو بیاد سراغ آدم. یعنی اون تیکه‌ای که یکی از چیزایی که از ذهن ما رد میشه، حالا برای بعضیا بیشتر برای بعضیا کمتر، اینه که دیگران درباره‌شون چه فکری میکنن، دیگران در برابرشون چه ریاکشنی نشون خواهند داد و چه احساسی نسبت بهشون دارن. و این میتونه کاملا ببره آدمو به اون سمتی که بخوای رفتارهاتو در واقع تغییر بدی برای اینکه عضو یک گروهی بشی. یعنی در واقع زیر مجموعه بیلانگینگ قرار میگیره که برای اینکه من عضوی از این گروه باشم، توی این گروه بمونم، خودم رو در واقع همرنگ جماعت بکنم. ریشش هم کاملا برمیگرده به بقا. یعنی برای سالهای خیلی زیادی اجداد ما که داشتن توی غار زندگی میکردن، بقاشون به این که عضو یک قبیله باشن ربط داشته، احتمال بقای بالاتری داشتن وقتی که در قالب یک قبیله بودن تا اینکه انفرادی باشن. برای همین به کلا ما آدم‌ها یکی از دلایلی که ممکنه دلمون بخواد عضوی از یک گروه باشیم، با توجه به اینکه سیمکشی‌های مغزمون خیلی شبیه به اجدادمونه، زندگی مدرن امروزه رو داریم. من اگر عضو هیچ گروهی هم نباشم میتونم زنده بمونم. درسته؟ خرس و گرگ که به قارم حمله نمیکنه که دست تنها باشم. زنده خواهم موند.
ولی اون تیکه که از نظر در واقع روابط اجتماعی احتیاج دارم که عضو یک گروه باشم و بیلانگ بکنم و اینا وجود داره، اون تیکه است که یه مقداری ترس از قضاوت شدن میتونه سراغ آدم بیاد و آدم یه مقداری شاید حرکات خودش و حرفای خودش رو مثلا دوباره بررسی بازنگری کنه قبل از اینکه تست کنه. اون هست. به هر حال زندگی جالبیه، بهم یه فضای بامزه میده و از اون طرفم وقتی که دوستش دارم میرم توی گروهایی که ازشون فیدبک بگیرم، میگم چون خیلی بر من مهمه. اون رو در رو دیدنم خیلی جذابه دیگه. با توجه به اینکه عقبه تحصیلی مارکتینگ داری و بیزنس، برام مهمه ببینم وقتی تو داری نگاه میکنی به یه دامنه مخاطبی که بخوای تو استودیوم آزادی جمعشون کنی بعد 9 بار خالی و پرش کنی، چه جوری داری نگاه میکنی؟ چه جوری میشه برد سمت این که تبدیلش کرد به یه کسب و کار؟ آره، چه سرویس هایی رو داری میبینی؟ چه ارزش های جدیدی رو میتونی خلق کنی؟ خب مطمئناً شروعش از درک درست از نیاز مخاطبه. ما یه گروهی از مخاطب داریم که هیچ وقت خودمون سعی نکردیم به صورت غیر ارگانیک اینو رشدش بدیم. یعنی ما تا امروز هیچ جایی از 2018 هلیتاک شروع شده، الان 2025یم. هیچ وقت بابت 5 سال پیش 2020 آره. هیچ سالی ما پولی بابت اینکه کسی تبلیغی از پادکست ما انجام بده ندادیم. ما برام مهمه که اون دست از مخاطب‌هایی که دغدغه این تاپیک کار داره خودش برداره بیاد. چون اصلا اون قدم برداشتن مهمه. آفرین. اگر اون قدم یکو بر نداره، همه محتوای ما رو گوش بده. ما یه عالم از مخاطبامون می‌نویسن. دفترایی که توش نوشتن متن پادکست رو برام عکس میگیرن، جزوه برمی‌دارن. بنویسنم اتفاق نخواهد افتاد. درست اصلا حتی آگاهی میمونه دیگه. نیومدن تو زندگی قدم برداره. خودت اصلا اشاره داشتی دیگه، گفتی مهم برای من این بودش که اتفاقه تو زندگی واقعی این آدما و خودم داره تاثیر مستقیم و مثبت میذاره. دقیقاً. برای همین من اگه بخوام برم بیلبوردم بزنم بهم کمکی نمیکنه، چون اگر اون آدم قدمای اول خودش نخواد ورداره و دنبال تغییر نباشه، دنبال اون محتوای نباشه، مدت زیادی هم قرار نیست همراهمون باشه. ولی محصولای دیگر رو تبلیغات انجام دادیم روشون. محصولای دیگه‌ای مثلا چه محصول؟ مگه غیر از پلنر محصول دیگه‌ای هم داشتید؟ ما یه هفته نامه داریم که هر هفته هر دوشنبه ترجمه یه مقاله خوب رو میفرستیم. الان در این نقطه ترجمه است. بیشتر از این خودش هم به نظر من یه نقطه‌ایه که تو رو متمایز داره میکنه بقیه، چون تو خودت مستقیم به منبع اوریجینال دسترسی داری، با واسطه نمیری تعامل داشته باشی، مستقیم داری از سورس‌های انگلیسی میخونی و میای برای همین داغ‌ترین حالت و برجسته ترین و ترند ترین موضوعات هم میتونی روشون کار کنی. یعنی یه مزیت رقابتی نسبت به بقیه که تو داری. آره. و یه چیز جالبم که برای من هست این هفته نامه اینه که مثلا ما یه موضوعی رو ممکنه 2018-19 رفتیم دنبالش. خب خود 2018-19 من با این ورژن امروز هم فرق میکنه دیگه. همین که خودم اون موقع دانش کمتری داشتم، تجربه کمتری داشتم، همین که وقتی داشتم محتوا رو تولید میکردم، مثلا معمولا هر اپیزود پادکست ما 40 ساعت 50 ساعت تولید محتواش طول میکشه. ممکنه کتاب صوتی بابتش گوش بدیم، ممکنه مقاله‌های مختلف خونده بشه. چند نفرید؟ 2 نفر در واقع برای تولید محتوای پادکست. اینا خونده میشه، بعد یه مسیرش یعنی کانتنت فلو مشخصه که قبل از اینکه اصلا بریم بیشتر تو دلش یه کانتنت فلوی در نظر میگیریم، بعد میریم میخونیم، دوباره میایم این کانتنت فلو رو بررسی میکنیم ببینیم چیزی بوده که اون لحظه اول توی مسیر محتوایی در نظر نگرفتیم و باید میذاشتیم جاش خالی، اضافهش میکنیم به مسیرمون، بعد شروع میکنیم بیسش رو در میاریم. تا اینجا 2 نفر انجامش میدیم، بعد در مرحله بعد دیگه این میاد و من شروع میکنم چکشکاریش میکنم، متنش و زبونش رو هلیتاکی میکنم، چیزایی که میخوام و اضافه و کم میکنم، تجربه کاری گاهی وقتا مرتبط بوده اون تو اضافه کردم. خلاصه اینطوری درست میشه. خیلی وقتا یه مقاله‌ای مثلا خوندم درباره یه موضوعی که سال 2019-20 مثلا روش کار کردیم و پیش خودم گفتم وای کاش اینم تو محتوای بود، چه زاویه متفاوتی داره به داستان نگاه میکنه. هفته‌نامه اونجاییه که به ما اجازه میده
موضوعی که تا حالا روش کار کردیم رو بتونیم دوباره بریم سراغش. یعنی من تو پادکست دوباره مثلا احتمالی که برم مستقیما یه اپیزود درباره گفتگوی ذهنی درست کنم نیست. درباره خطاهای شناختی خیلی صحبت کردیم، بعید میدونم دوباره الان قرار باشه برم رو اون تاپیکا صحبت بکنم، ولی هفته نامه یه محتوای مفیدی که در موردش اومده رو اونجا بذاری. دقیقاً. مثلا 3 تا خطای شناختی که تو فضای کاری میتونن مانع رشد و پیشرفتمون باشن. خلاصه اون هفته نامه رو داریم که هر هفته میفرستیمش برای حدوداً 15,000 نفر امروز روز. آره، و اوپن ریت خیلی جذاب و جالبی داره. یعنی اونم خیلی برامون پروژه جالبه. اون کاملاً قسمت سوشال ریسپانسیبیلیتی مونه. اون قسمتیه که هیچ گونه درآمدی برای مجموعه‌مون نداره و ولی ارتباط رو حفظ میکنه. آره، یه قسمت از کاریه که میخوایم بکنیم. یعنی یک بهت گفتم از لحظه اول پادکست تمام تصویر نبود. بله. خب وقتی مثلا ما پلنر رو 2019-20 رو شروع کردیم کار کردن، پلنر شد رفتی درخواست مخاطب بود باز اینکه پلنر داشته باشی؟ نیازش بود. مثلا ما روی موضوعی مثل برنامه ریزی و ساختن عادت‌ها و اینا کار کرده بودیم از نظر محتوایی. بعد جای خالی ابزارا بود. بعد من به عنوان یک کسی که ایرانم نبودم سعی کردم از راه دور ببینم چه محصولاتی توی بازار وجود داره. اون هیچی نبود و هیچ چیزی نبود واقعا. محصول ما اسمش پلنره چون شبیه ترین چیز بهش در دنیای بیرون که آدمو بشناسن پلنر یا دفتر برنامه‌ریزیه، ولی در واقع یه جعبه ابزاره پر از ابزارهای مختلفه، ابزارهایی که به آدما کمک میکنه دید استراتژیک پیدا کنن توی زندگیشون و بخوان از بالا مثلا هلیکوپتری مسیر توسعه خودشون رو بچینه. آره، مثلا نقطه امروزشون رو درک بهتری پیدا کنن نسبت بهش تو همه برش‌های زندگیشون، نه فقط رشد و توسعه فردیشون، تو همه برش‌های زندگی، از شغل و حرفه، روابط اجتماعی، روابط عاطفی، ارتباطشون با طبیعت، یعنی تعادل هم رعایت کنن. آره، سلامت روح و جسم. آره، فلسفه ما توش هارمونی و تعادل و رشد این سه تاست، مثلا سه‌پایه‌شه در واقع. و بعد حالا هر ابزاری که میتونه به آدم‌ها تو این زمینه‌ها کمک بکنه. اگه محتوای پادکستمونه، اون اول پادکست میگم توی هلیتاک درباره موضوعات و مهارت‌هایی صحبت می‌کنیم که فارغ از این که شما چند سالتونه، شغلتون چیه، هدفتون چیه، میتونه بهتون کمک بکنه در مسیر رشد و توسعه فردی قدم بردارین و رضایت بیشتری تو زندگیتون احساس کنین. پس این همیشه پایه بوده. اون وقتی نگاه می‌کنیم می‌بینیم مثلا ابزار اونجاست که نیاز یک ابزار فیزیکی احساس شده، ما رفتیم تولیدش کردیم. اون چیزی که به نظر من کمک کرده ما بتونیم هلیتاک رو تبدیل به یک بیزنس بکنیم، اونجاییه که نیازها رو شنیدیم، ردیف یک خط مقدم خود من شنیدم، بعد اون خلاقیتی که اون پشت بذارم که بخوام این مسائل رو حل بکنم، نگاه کنم ببینم بهترین روش برای حل کردنش الان چیه. یه مقاله است که هر هفته بیاد بیرون آدمو بخونن، احساس کنن که هر هفته یه کاری کرده برای رشدش. یه محتوای خیلی عمیق‌تره مثل محتوای پادکست که تو 45 دقیقه 1 ساعت توی یه اپیزود بخواد ببرتشون تو عمق یه موضوعی رو براشون باز بکنه تا جایی که اصلا امکان داره اون موضوع برای همه باز بشه. بعد مثلا الان ایونتس که شروع کردیم، ایونت هم استارت زدی؟ ایونت ها رو استارت زدم. خب بک‌گراند ایونت رو دارم دیگه، یکم بیشتر جنس ورکشاپ ولی خیلی تمرین طراحی میکنم برای هر ورکشاپی بنا به این که مثلا کجا برگزار کردی؟ امریکا برگزار کردی؟ تا الان توی آستین 2 تا برگزار 3 تا برگزار کردیم و الان دیگه حالا امیدوارم که برگردم بخوام یکی از اون قسمت‌های دوست داشتنی کاری که میخوام بکنم. گفتم اومدم لایف استایلی که میخوام بسازم و با چیزا گذاشتم کنار هم. این ورکشاپ هایی که در جای مختلف دنیا باشه خیلی خوب میشینه رو اون لایف استایل. پس اگه جواب سوالتو رو برگردم ببینم دادم یا نه. یکی این که دست اول از ردیف 1 بشنوید خودتون. به نظر من یکی از اتفاقایی که میتونه بیفته اینه که وقتی مخاطبا زیاد میشه آدم خودش رو دور بکنه از مخاطب، یعنی احساس کنه دیگه وقت نداره که با مخاطب رو در رو یا به صورت مجازی ارتباط بگیره و بشنوه. از اونجایی که ما یک نفر، یک گروه دیگر رو میذاریم خط اول که بشنون، دیگه ما هر چیزی که فیدبک میگیریم یه بار از یه فیلتر رد شده و اون فیلتر میتونه بایس باشه، میتونه از فردا تو زندگی بیارم. این مسیر محتوایی تو این مدلی طراحی می‌کنی، خودت تو جای مخاطب میذاری و به عنوان یه مخاطب شروع می‌کنی باهاش برخورد داشتن؟
خودم رو جای مخاطب نمیذارم، ولی میخوام مطمئن بشم که مخاطب من، میگم مسیرش رو چیکار میکنم، ولی میخوام مطمئن بشم مخاطب لحظه‌ای که این هندزفریش رو از تو گوشش در آورد مثلا یا تموم شد اون اپیزود، حداقل یک کار ساده، یک قدم کوچیک یاد گرفته ورداره در زمینه اون موضوع که از فردا میتونه انجامش بده. یعنی لزوما اجرایی میبینی؟ آره، خیلی اجرایی، یه چیز قدم کوچیکی که میتونه یه تغییر در بلند مدت ایجاد کنه رو حداقل باید گرفته باشه. تو فکر می‌کنی چجوری توی 40 و چند تا اپیزود تونستی مخاطب 500,000 میلیونی به دست بیاری؟ علتش چی بوده؟ اول از همین که موضوعی که من کار میکنم خیلی وسیعه، یعنی همه رو میتونه شامل بشه. من مخاطب دارم 14-15 ساله از روستاهای سیستان و بلوچستان باهاشون در ارتباطم. خانومی رو دارم 75 ساله در لرستان که یه اتفاق بامزه افتاده بود. فکر کنم سیل اومده بود کرمانشاه، یه گروهی از هلال احمریا رفته بودن و یه گروهی هم اومده بودن داوطلبانه. بعد یکی از اون هلال احمریا که پادکست منو گوش میداد، این خانم 70 ساله‌ای که پادکست منو گوش میداد، اونجا صحبتش شده بود. بعد اینا برای من یه دیگه وسط خدماتی که داشتم به سیل زدگان میرسوندم مثلا اومدن به من نگفتن، خیلی چیز بامزه بود که مثلا من یاد دیدم یه خانم مثلا 75 ساله توی مخاطبای ماست و یک پسر مثلا 14 ساله. اینقدر وسیعه، چون خیلی بکره، خیلی باحاله. و الان فهمیدی چرا اون کاره با مدیرای رده بالای کمپانی‌های چون فلان. من خودم این مدلی با من برخورد ندارن، یعنی ارتباط این مدلی ندارن. من خودم هم خیلی گذاشتم جلو، یعنی فکر میکنم خیلی ها میدونم. من اکثر آدمایی که برای من یه مسیج میزنن اولش نوشتن هلی سلام مثلا، یا مدل من میگن سلام اینجوریه. خیلی میشناسیم همو. من خیلی وقتا وایس ریپلای میکنم برای مخاطبام. اصلا آدما ما خیلی پیش میاد تگمون کنن تو استوری. حالا مثلا اپیزودمون رو دارن گوش میدن. چی شد اینطوری شد؟ از اولش عادتت بود یا خودم هم این دیگه خودم اینجوریم؟ آره، برام میگم وقتی اثرگذاریه برات. من نتونستم، یعنی فکر میکنم حالا یکی که ناظر بیرونیه باید کمک کنه. من فکر میکنم اون مدل نتونستم ارتباط بسازم با مخاطبم. خیلی سخت و با استاندارد بالا کار میکنیم، اینو باید بگم واقعا. ولی اونجایی که مسیر اشتباه نرفتیم یا اگر حتی چند قدم اشتباه رفتیم خیلی زود فهمیدیم مسیرمون اشتباهه، اون نقطه‌ای بوده که از مخاطب به صورت مستقیم شنیدیم. گوش شنوا داشتی. آره، برای من خیلی ارزشمنده. میگم دیگه کلا گفتم اثرگذاری برای من یه ارزشه. خب و اگر که بخوام اثرگذاری رو ببینم، راهش اینه که خودم صفحه یک وایسم که ببینمش. اون تیکش برام خیلی جذابه. خلاصا اون تیکر من همیشه انجام میدم. تک تک شماره های هفته ناممون خودم انتخابش کردم، خوندمش مقاله ها رو. یعنی بچه‌هام مثلا میگم این موضوع رو بریم کار بکنیم، یه سری تو این دیگه چند سال وبسایت هست که معمولا میریم سراغ اونا و بعد تک تک مقاله ها رو میخونم خودم و حتی تو ذهنم هم هست که چه محتواهایی داریم که مثل تیکه‌های پازل کنار این قرار میگیره، میتونه تکمیلش بکنه. توی هفته ناممون برای مخاطبامون میفرستیم. اگه اپیزود پادکست داریم، اگه کتابی میشناسیم تو اون حوزه، اگه ویدیوی یوتیوب داریم، اینا رو اون زیر اضافه میکنیم توی ایمیلی که میفرستیم که بتونن دسترسی داشته باشن. حالا تو این مسیر نکته جذاب جالب دیگه وجود داره. تو با اینکه ایران نبودی ولی تو دوره هم وصل کردن و دوره هم جمع کردن پادکسترهای قدیمی خیلی آدم تاثیرگذار و موثری بودی و هستی. این از کجا اومد که کامیونیتی خود پادکسترها رو هم باید باشون ارتباط داشته باشی، دوره هم جمع کنی؟ یه بار فکر کنم یه جمله توی این صحبتامون گفتم من عاشق اینم که آدم‌ها رو زیر یه سقف جمع کنم. یعنی به نظرم اون رد و بدل اطلاعات و تجربه‌ای که اتفاق میفته خیلی ارزشمنده. به آدمایی که یک نقطه اشتراک داشته باشن کافیه بتونن زیر یه سقف قرار بگیرن. من خودم همیشه مثلا اگه ورکشاپ داشته باشیم یا هر چیزی، همون اول میگم که یکی از اتفاقایی که امروز باید بیفته اینه که این جمعی که تو این سالونن تا جایی که میتونین کانکت بشین با آدما و شماره‌هاشون رو بگیرین. به خاطر اینکه شما حداقل یک چیز با همدیگه مشترک دارین و اون دغدغه رشده. همین یک چیز میتونه باعث بشه شما برای همدیگه نتورک‌های ارزشمندی باشین. پادکسترام همه حرفی برای گفتن دارن و اون تیکه‌ای که میخوای
یه ارزش آفرینی بکنی، یه محتوایی رو درست بکنی، یه اثرگذاری داشته باشی، آموزش داره توش. همه اینا برای من خیلی جالبه. این آدم‌ها خیلی راحت میتونن کنار هم قرار بگیرن و شدیداً هم اعتقاد به کلابریشن دارم. به نظر من آدمی هستم که رقابتی هستم، خب، ولی همیشه همکاری بالای رقابته برای من. جالبه. آره. چرا فکر میکنی پادکست فارسی اونقدری که باید و شاید مخاطب پیدا نکرده؟ چون که یه سری تریبونای کوچیک دارن به آدما میگن پادکست چیه، چطوری باید گوش بدی. یعنی همونی که داره تولیدش میکنه داره اکثر مواقع تو همون بلنگو میگه که اینطوری میشه گوشش داد مثلا. خب خیلی سختش میکنه رشدشو. اگر که مثلا از بلنگوهای بزرگتر مدیا میشد این معرفی صورت بگیره، فکر میکنم میتونست خیلی بیشتر از این مخاطب داشته باشه. نه بحثم میدونی چیه؟ یه چیزی بین خود پادکست رو وجود داره. خب یکی از مسیرها و یکی از راه حل‌ها میتونه این باشه که ما بریم سراغ این که آدم‌هایی که شناخته شدن، فن بیس زیادی دارن و بیاریم تشویق کنیم پادکست خودشون رو راه بندازن. به واسطه اونا آدمای مثلا چه میدونم جدیدی وارد این جامعه مخاطب بشه. ولی خود پادکسترها مخالف اینه. میگن برای چی باید یکی که مثلا همون جمله‌ای که در مورد پژمان جمشیدی میگن برای چی یه فوتبالیست باید بازیگر بشه، الان برای یه آدم هم میگن چرا فلان شخص باید بیاد پادکستر بشه. نه من اینجوری فکر نمی‌کنم. اول از همه واقعاً عمیقاً معتقدم که دنیا جا برای رشد همه داره. یعنی برای بالا رفتن هیچ احتیاجی نداریم پامونو بذاریم رو شونه همدیگه که بریم بالا. به اندازه کافی جا برای رشد همدیگه وجود داره. من میتونم کنار شما رشد بکنم، به رشد شما کمک کنم، شما میتونی به رشد من کمک بکنی از هر نظری که در نظر بگیریم. برای همین من خودم شخصا اصلا اینطوری نمیبینم قضیه رو. فکر کنم نگاه متفاوتی شاید دارن اون عزیزان، ولی چجوری میتونیم تغییر بدیم؟ من خیلی ناراحتم سر این جریان، چون دارم میبینم این همه فرصت وجود داره ولی داره تبدیل به چه میدونم بالفعل نمیشه. نمیدونم، برای نظرم مرور زمان درستش میکنه. زمان میخواد و همیشه آدمایی هستن که مثلا من فکر نکنن که از فضای همکاری، از فضای حضور اون عزیزان داریم بعد اینجوری نگاش بکنیم که داره یه گروهی که اصلا امروز پادکست گوش نمیدن رو میاره وارد استخر پادکست شنوها میکنه. درسته؟ و حالا یه درصدی از این گروه که اضافه خواهند شد به کسایی که پادکست گوش میدن، اگر محتوایی که من دارم تولید میکنم دغدغه‌شون باشه و محتوایی که من تولید میکنم ارزش شنیدن داشته باشه، به گوش اونها هم خواهد رسید. یعنی در نهایت بلند مدت به رشد کمک میکنه به نظرم. ولی آدما میتونن متفاوت ببیننش دیگه. تو صحبتات اشاره داشتی به اینکه یک جایی ممکنه اندازه درآمد آخرت تو اون سازمان برسه. فکر میکنی پیش بینیت تا چند سال دیگه است؟ من چند تا قول به خودم دادم تو این مسیر. به خودم قول دادم کاری که برام جذاب و لذت بخش نباشه رو برای پول انجام ندم. اینو دارم. برای همین از بین اون پروژه هایی که میدونم به اون لایف استایلی که میخوام بسازم میخونه، یه تعدادی الان روی میزه که من اولویت بندیشون کردم. نمیدونم این هلی امروز توانمندی انجام بعضی از اونها رو داره یا نه، آمادش هست یا نه، و زمان گیرن اونا. مثلا ممکنه 1 سال روی یکیش تقریبا با وقت بگذارم بدون اینکه بخواد مانتایز بشه. اونا میتونه این وسط تاثیرگذار باشه، ولی فکر میکنم توی 2 سال 2 سال و نیم بتونم ببینمش. 1 سالش گذشته آره؟ یا از این نقطه داری میگی؟ از این نقطه دارم میگم، چون توی این 1 سالی که ارزشش رو داشت 3 سال 4 سال فاصله بیفته. از نظر مالی نگاه بکنی تصمیم، یعنی هر آدمی کل تصویر رو مثلا ببینه ممکنه بگه که داری ریسک بزرگی میکنی یا از نظر مالی تصمیم درستی نیست. اما اون پارت کارآفرین من اینطوری در واقع تغذیه میشه و خوشحال میشه، پس اونو دارم، اونو لازم دارم و خب
هر کسی باید این قسمت مسیرم بره. حالا من یه کاری که تونستم انجام بدم اینه که به صورت موازی مثلا یک قایق هلیتاک رو ایجاد کردم، بعد از یه جایی از روی این پریدم روی این، از 0 این کار رو انجام ندادم. ولی خب خیلی ترسناک بود حسین. تجربه‌ام عین بانجی جامپینگ بود. مثلا وایستادی اون لبه و زانوات و پات میلرزه و میخوای بپری، تصمیم گرفتی بپری و واقعا خیلی سخت بود. اون جایی که من دکمه در واقع استعفامو زدم هیچکس انتظارشو نداشت. همسرم خیلی تو این قضیه نقش داشت. یه بار برگشت بهم گفتش که خیلی حرف جالب زد. هر چقدرم آدم حامی باشه داریم در مورد استاندارد زندگی، در مورد نقدینگی صحبت میکنیم، مخصوصا توی کشوری مثل آمریکا که اقتصاد اعتباریه. تو بدهیات معلومه. از اون نظر بررسی‌ها نشون میداد که کار تصمیمی که دارم میگیرم به مشکل بزرگی بر نخواهیم خورد. یعنی این تعداد سال کار کردن در اون پوزیشن به من کمک کرده که یه ذخیره‌ای داشته باشم که حداقل اونو خیالم راحت باشه و خب همسرم هم کار میکنه، اونم شرایطو خیلی چیزی داره، یعنی موفقه توی حرفش. و از نظر مثلا مالی میدونستم حداقل اینکه من بخوام 2 سال حتی به این فکر بکنم که هیچ درآمدی رو وارد نمی‌کنم میتونیم ادامش بدیم. یعنی اون چند تا چیز بهم گفت. یکی بهم گفتش اصلا به این تیکه فکر نکن. خب این به من فضای بیشتری میده که سریع انتخاب نکنم. دور اون ایده بچرخم، بذارمش روی میز روزها یا هفته‌ها و دورش بچرخم و از زوایای مختلف نگاش کنم و ببینم که این اون جنس چالشیه که میخوام باهاش دست و پنجه نرم کنم یا نه. چون خود محصول حالا چه فیزیکی باشه چه دیجیتال باشه یه سری چالش‌ها به همراه داره دیگه. خب باید تصمیم بگیری که هم اون تصویر قشنگ نهاییه رو میخوام هم چالشاشو، و این تصمیمیه که به نظرم تأمل میخواد. آدم باید واقعا بهش فکر بکنه. اولا من این باز زمانی که از نظر مالی میدونم مثلا خیلی دغدغه‌ای ندارم بهم کمک میکنه که سریع تصمیم نگیرم روی لاین اپ پروداکتایی که میخوایم داشته باشیم، پورتفولیومون. اولا روی این مثلا سریع تصمیم نگیرم، ولی نهایتاً هم میدونم که با انجام اون کار خیلی بیشتر میفهمم که این دقیقاً اون چیزی هست که میخوام یا نه. برای همین داریم مثلا MVP تعریف میکنیم برای هر کدوم از اون چیزایی که توی لیستمونه که بتونیم با حداقل هایی که اون محصول قراره داشته باشه یه قدم بریم جلو، تستش کنیم ببینیم این اون چیزیه که میخوایم یا نه. خب تو میتونستی بری کارهای دیگه ای انجام بدی، میتونستی بری کسب و کارهای دیگه ای راه اندازی کنی، میتونستی بری یه چیز دیگه ای رو راه بندازی، هلیتاکو بکنی یکی از زیر مجموعهاش. ولی الان تمام تمرکز گذاشتی روی هلیتاک. این چی داشته که این انتخاب انجام دادی؟ نمیدونم، عزیز دله یه جوری برام کاره. چند وقت پیش دوستی برگشتش گفتش داغش رو قلبم نشسته. نه چه کلا چه چیز بامزه‌ایه نشسته. آره به دلم خیلی نشسته. من یکی از تصمیمایی که در واقع دارم بگیرم اینه که میخوام این دهانه مخاطب رو وسیع تر بکنم و از زبان فارسی خارجش بکنم یا نه. اینو دارم. الان تو بیا یه محصولی رو به زبان انگلیسی تولید کنی، فقط توی آمریکای شمالی مثلا منتشرش کنی، فکر کنی چقدر میتونی بفروشی؟ مخاطب چقدر هوا تو داره که بیاد حمایت کنه از این بخش؟ اصلا آیا اینو درست میدونی کلمه منو؟ خرید کردن مخاطبت تو حمایته؟ آره ببین من مطمئنم رشدم در مارکت خارج از ایران سریع‌تره بدون شک. یعنی وقتی محصول مثلا فیزیکیمون که پلنر رو میذارم کنار پلنرهای موجود در بازار امریکا، یک سر و گردن بالاتریم. واقعا یک سر و گردن بالاتریم. و پروژه در واقع ما یه دونه ورژن انگلیسی هم تولید کردیم از محصولمون و این لانچش هم کردید یا فقط طراحی کردید؟ نه پارسال منتشر شد، امسال هم هست. اون ورژنیه که چون به زبان انگلیسیه و عملاً اون قسمت عملیاتیش که پلنر و اینا با تقویم میلادی میره جلو، اون یه محصولیه که عملاً خارج از ایران استفاده میشه. ما هنوز باید به آدما بگیم پلنر چیه؟ چرا باید پلنر داشته باشی؟ ایرانیای توی خارج از ایران داری میگی؟ ایرانی‌ها. کلا ایرانی‌ها؟ ایرانی‌ها.
ایرانی داخل و خارج از ایران میرن متوجه میشن دیگه. نه اصلا استفاده نمیشه، یعنی در یاد نگرفتیمش به عنوان یه ابزار استفادهش کنیم. مثلا چطوری ما چاقو رو تو آشپزخونه استفاده میکنیم، یه ابزاره همه میشناسن. مخاطب عامتر محسوب میشه یا مثلا آدمایی ان که کارمندن، بیزنسی ان؟ خارج از ایرانیا بیشتر یانگ پروفشنالن که چیزن، ولی کلا فکر کن یه ابزاری رو از بچگی نداریش تو زندگیت، کارت هم اومده بالا و هم آدمای موفقی هستن. یعنی من کسایی که کوچ میکنم از مدیرای رده بالای مثلا کانسالتینگ کمپانیای مثل اکسنچر و اینا توشون هستن، از بچه‌هایی که توی تسلا و آمازون کار میکنن در لول‌های بالاتر ممکنه خیلی وقتا مثلا سشن‌های کوچینگ بگیرن یا برای کریرشون میخوان تغییر بدن، یا مثلا یه مسائلی مثل خود ابرازگری در فضای کار، درخواست ارتقای شغلی، چیزای این شکلی داشته باشن، مثلا ندونم باید چی کار بکنن، اونا رو من بهشون راهنمایی میتونم بکنم تو سشن‌های کوچینگ. خب با اینا خیلی در ارتباطم، ولی فکر کن یه آدمی انقدر موفق بوده تو مسیرش که تا اونجا رو رسیده، خب پلنری هم استفاده نکرده تا امروز. خب چرا باید فکر کنه که من یه ابزاری این وسط جا مونده؟ ولی در خارج از ایران مثلا بچه‌هاشون در کلاس راهنمایی هستن، معمولا یه دونه مثلا دیگه پلنری دارن، توش برنامه درسیشون رو برنامه‌ریزی میکنن، چیزای ریزشون از اون موقع این ماهیچه داره دمبلای 5 کیلویی و بعدن 7 کیلویی و 10 کیلویی میزنه و عادت دارن اصلا بهش. نداریم توی ایران. برای همین من مطمئناً ورژنی که بخوام مثلا خارج از ایران کار بکنم خیلی موفق تر خواهد بود. اینو میدونم. چی باعث شد که تو این مسیر کم نیاری ادامهش بدی؟ سوالیه که من خودم خیلی ذهنمو درگیر کرده. تا کجا؟ تا کی؟ چطور؟ ببین یه چیزایی که خب تعریف کردم تا وقتی به خودم کیف میده انجامش میدم. اونو میدونم. ولی اون چیزی که وقتی بالا پایین داره قضیه و زندگی، مثلا من وقتی مادرم از دست دادم فکر میکنم 1 سال که اصلا کامل پخش زمین بودم، اصلا هیچ محتوای آموزشی ازم بیرون نمیومد، اصلا نمیتونستم بشینم پشت میکروفون، اینقدر حالم بد بود. خب یه دست اندازای اینجوری وجود داشته، اما اون جنس پیامایی که میگیرم آدما وایس میفرستن، اون لحظه داری هیجان رو تو صداشون میشنوی، اون داستانا اصلا بخوای یه کاری رو ولم بکنی نمیتونی دیگه ولش کنی. برای من واقعا ببین پروژه دلیه، تو جدا از زمانت، انرژیت، وقتت، هزینه هم داری بابتش میدی دیگه. و یه نقطه پایانی بالاخره باید براش بذاری دیگه. اگر این تعادله، این وزنه، انقدر عشق و علاقه و انرژی و وقت بابتش هزینه کردم، خروجی این جنسی به هم نداد، انجامش نمیدم دیگه. آره خب داریم میبینیم فیدبک رو. میگم چون میبینیم اون خروجیه رو، اون خودش مثل بنزین تو باک ماشینه که ادامه بدیم. وقتی که انگیزه نیست، اون دلیلیه برای ادامه دادن. یعنی همیشه انگیزه یه محرکه که میتونه ببرتت تا سقف و میتونه بکوبتت زمین. من انگیزه شخصی دارم، مثلا کوزیگورنا رو برای این استارت زدم، ولی تو مسیر این 20 و چند نفر آدمی هم که همراه هم هستن، بالاخره اونا هم هزینه دارن دیگه، باید اونا رو هم تأمین کنم. این وسط اقتصاد مملکت هم یهویی میپیچه به هم. تا کجا؟ من میدونی برای چی دارم میپرسم؟ ته ذهن من به این داره میرسه شاید بالانس درست نباشه، باید یه زاویه دیگه‌ای نگاه کنم، یه چیز دیگه‌ای توش پیدا کنم، به دست بیارم که بتونم راحت‌تر ادامه بدم. دنبال اونم که ببینم تو برای تو شخص خودت چی بوده، شاید برای منم اون باشه. برای من اون اثرگذاریه که دارم و از ردیف 1 خودم میشنومش، اونم ارزشه. یعنی توی مثلا این کفه ترازویی که گذاشته شده، یه چیزای مادی گذاشته شده، یه سری چیزای معنوی گذاشته شده. اون تیکه اثرگذاریه رو که میبینم پیش خودم میگم حتی شاید امروز روز 1/10 درآمد کارم در اون نقطه رو نداشته باشم، اما آدم خوشحالیم. میدونم این بزرگتر خواهد شد، تا ابد 1/10 نمیمونه، بزرگتر خواهد شد، اینو میدونم. یعنی اومدم که بزرگترش کنم. اصلا روزی که تصمیم گرفتم استعفا بدم، تصمیم گرفتم که بزرگترش کنم.
دیگه یه تفریح اون بغل نباشه. ولی خب این وسط انگیزه منم بالا پایین میشه. روزایی هستش که خیلی با انگیزه بیشتری شروع میکنم، ولی یه مواردی هم هست خب میگم انگیزه مثل یه رفیق خوب میمونه که نمیتونی روش حساب کنی. امروز ممکنه باشه، فردا نیست. باهاشم خیلی خوش میگذره. میدونی اگه بیاد خیلی خوش میگذره، ولی نمیتونی روش حساب بکنی. نقطه مقابل دیسیپلین یا نظم اون رفیقیه که همیشه میتونی داشته باشیش اگر رابطتو باش بسازی. و اونجا دیسیپلین از انجام مکرر و استمرار میاد. هر روز مقید بدونم خودم و حتی اگه از خونه دارم کار میکنم ساعت مثلا 8:30 که از خواب پا میشم، قهوه‌مو میذارم، یه سگ کوچکی داریم اینو ببرم چیز کنم، بعد میام میشینم پشت لباسم رو لباس کار میپوشم و میشینم پشت لپتاپ. کار میبینیش پس اصلا. آره. تو پیشنهادت اگه بخوای یه رودمپی رو به من بدی برای اینکه بتونم برم سمت این که چون الان من کارم یه چیز دیگه است، اونجا دارم میدوام پول در میارم، اینجا هزینه میکنم دیگه، که بتونم چون هدف منم اینه کوزی کورنر رو تبدیل کنم به کار اصلی. چه مسیری رو بهم پیشنهاد میدی؟ مسیر حسین ممکنه با مسیر من فرق کنه. 100%. تو مسیر پیشنهادی خودت پیشنهادیم اینایی که خودم رفتم و تا الان به نظرم درسته، باید بیای ورژن کوزی کورنریشو پیدا کنی خودت. کاری که من انجام دادم، گفتم نفر یک وای میستم میشنوم. پس ارتباط خیلی مستقیم با مخاطب، چون اون به تو داره یوتیوب و پادکست میکروفون یک طرف است. ما یه عالم محتوا 1 ساعت از این تو ضبط میفرستیم، اونا گوش میدن، تو گوشش داریم حرف میزنیم ولی نمیشنویمش. اگر که نرم یه جایی بخونم، اگر یه جایی باشون ارتباط مستقیم نگیرم، نمیفهمم، فیدبکمو نمیگیرم، نمیفهمم مسیر رو درست دارم میرم یا نه. خب و در حین این که همون جایی که هستی داری مسیر رو میری جلو، هی یه لوپ کوتاه فیدبک ایجاد میکنی از مخاطبات، با داشتن این در ذهن که نمیشه همه رو خوشحال کرد. یعنی اگه 10% هم به نظرشون این اپیزود خوب نبود، 90% به نظرشون خوب بود، خوبه. همه رو نمیشه خوشحال کرد همیشه. میری جلو و بعد توی این مسیر شنیدن ها نیازهای آدما میشنوی. آدما مثلا بهت میگن چقدر خوب میشه اگر درباره اینجوری صحبت، درباره اینم بگی، چقدر خوب میشه اگر فلان آدمو بیاری مهمون بکنی، مثلا خیلی دلم میخواد داستانشو بشنوم. بعد ممکنه به مرور ببینی یه چیزایی داره تکرار میشه. ممکنه یک دغدغه داره تکرار میشه و بعد بری بیرون ببینی که اول از همه نیازه رو بشنوی، بعد به این فکر بکنی که به صورت خلاقانه چطور میتونی اینو پاسخ بدی. آیا یک محصول فیزیکی قراره اون نیاز رو برطرف کنه؟ آیا یک محصول دیجیتال قراره برطرفش بکنه؟ این رو در بیاری، یه مینیمم وایبل پروداکت تعریف بکنی MVP برای خودت، به 2 دلیل. یکی این که وقتی آدم میاد ایدئال فکر میکنه، مثلا من اگه روز اول میخواستم یه همچین استودیویی داشته باشم، هلیتاک هیچ وقت شروع نمیشد. هلیتاک با یه بگم چی میگه؟ هلیتاک از یه ریکوردر قرضی دوستم تا 10 اپیزود اول با یک ریکوردر قرضی در واکینگ کلازتم لباس کار رو گذاشتم دور، با یک صندلی نشستم و یه سه‌پایه و اون تو ضبطش کردم. یه چیزی که از پیشنهادات منه اینه که وقتی که به یک راه حل رسیدیم برای برطرف کردن نیاز اون مخاطبی که نیازشو شنیدیم، توی یه پروسه خلاقانه 1، 2 یا 3 تا راهکار برای برطرف کردن اون نیاز رو ایجاد بکنیم و تست بگیریم روی هر کدومش، ببینیم که کدومش جواب میده. گاهی وقتا توی این پروسه تست گرفتن اصلا ممکنه متوجه بشیم نیاز رو اشتباه فهمیدیم، مجبور باشیم یکم دنده عقب بگیریم. یعنی ای بی تست کنی پروداکت خودتو ببینی جوابگو هست نیست. آره، و اینکه اصلا نیاز رو درست فهمیدی یا سولوشنی که ایجاد کردی تو ذهنت که فکر می‌کنی این راه حل اون برطرف کردن این نیاز، جواب بودن به اون نیازه، واقعا هست یا نه. اونم فقط در حالتی اتفاق میفته که یه MVP تعریف بکنی، بره به دست یک حالا مثلا میتونه فوکس گروپ باشه یا گروه بزرگتری از مخاطبات برسه و شروع کنی فیدبک بگیری. و تو این پروسه اگر هر چقدر این فیدبک لوپ ها رو کوتاه‌تر دیزاین بکنی، کمتر مسیر اشتباه میری، کمتر هزینه میکنی توی این مسیر، چون اگر اشتباه بری میفهمی زودتر. و یه چیز دیگه هم این که خب تو وقتی مخاطب اون توی چطوری تو فوکس گروپت
دسته مخاطباتو ارتباط باش برقرار میکنی، میتونی نگهش داری. مخاطبای تو از راه دورن، میدونی این منظورم مثلا فوکس گروپ حضوری که نیست. نه بعد یه منتوری مثلا اونجا باشه، یه تسهیلگری باشه، گفتگو بین اونا رو مدیریت کنه، اطلاعات ازشون بکشه بیرون. با محدودیتامون سعی کردیم تا جایی که میشه درش بیاریم. خیلی جذاب کار کردید. آره مثلا امسال ما یه کاری که کردیم این بودش که پلنر فارسیمون رو 2 جلدی کردیم. خب مخاطب فیدبک داده بود. یه قسمت از فیدبک ها این بودش که بعضیا هر روز این محصول رو با خودشون جابجا میکنن و چون ما محصولمون یه محصول کامل برای 12 ماه ساله و علاوه بر چقدر حجمش 300 صفحه است مثلا و 270 صفحه در واقع. الان که 2 جلدی شده چقدر شده؟ الان مثلا شده 280 تا، چون یه چیزایی جا داشتیم حالا یه کوچولو. دوتاش رو هم داری میگی؟ آره دوتاش رو هم. نه تقسیم کن. مثلا 70 خورده‌ای شده توی یکی 200. اون یکی آره مثلا یه مقداری 1/4 شده 80 گرمی تحریری. آره. خودش برای خودش عددیه دیگه. عددیه. کسایی که با خودشون حمل میکردن روزانه فیدبک میدادن که یه مقدار سنگینه و کاری که کردیم این دوتا رو جدا کردیم. تو این پروسه جدا سازی خب من به این فکر کردم که فقط جدا کردن که قرار نیست اتفاق بیفته، جدا کردن معنادار باید اتفاق بیفته. اگه قرار باشه این ابزارهایی که تو این محصول ما گذاشتیم تو این جعبه ابزارا گذاشتیم و 2 دستش بکنم، چطوری میتونم 2 دستش کنم؟ بعد یکی از نوع تقسیم بندی ها این بودش که بیام به این نگاه بکنم که یه سری از این ابزارها ابزارهای استراتژیکن، یه سریاشون ابزارهای اپریشنال یا عملیاتی هن و از این نقطه تقسیمش بکنم و خب از نظر فانکشنال هم تاثیر داشت. اتفاقی که میافتاد اینه که اون ابزارهایی که به آدمو کمک میکنه چشم انداز تعریف بکنن، امروزشون رو در واقع ارزیابی بکنن چه نقطه‌ای قرار دارن و یک سری مثلا چرخه ارزیابی داره و اینا، اونا همه ابزارهایی هستن که یا سالی 1 بار یا هر 4 ماه 1 بار یا 1-2 بار در ماه ممکنه استفادهش بخوام بکنم. برای همین نیاز به حمل روزانه نداره. جدا شدن این دوتا از همدیگه باعث شدش که ما حالا 2 تا دفترچه پیدا کنیم. میدونستیم یکیش کارش این دید استراتژیک دادنه، یکیش کمک میکنه قدم‌های عملیاتی برداره یه کسی. یه فوکس گروپ درست کردیم، یه وایس گذاشتم از طریق واتساپ دونه دونه‌ای در تماس بودم، یعنی آدمایی که باشون ارتباط داشتی. آدمایی که باشون ارتباط داشتم آره و آدمای متفاوتی. فیدبک داده بودن ارتباط داشتید یا محصول مثلا از قبل خریده بودن؟ کسایی که تو سالهای گذشته بهشون محصول رو دادیم و استفاده میکنن. بعد براشون یه وایس گذاشتم. ببین دیگه میدونی خب اون حالت ایدئالی که بتونیم بذاریم جلوشون مثلا واسه انتخاب جلدمون، انتخاب قسمت‌های مختلفش مثلا بخوایم حضوری بگیریم نیست، ولی آیا نمیشه دیجیتال گرفت؟ ولی عملا یه فوکس گروپ تشکیل دادیم و توی این فوکس گروپ کاری که کردیم یکی از چالش‌های بزرگ ما اسم گذاری این 2 تا دفترچه بود. حالا یکی شده یه عالمه ابزاری که بهت دید بلند مدت میده و بهت کمک میکنه تصمیمای استراتژیک بگیر تو زندگیت، یکیش قدم به قدم روزانته و اینو چیکار بکنیم. و خب خیلی این وسط پیشنهادهای جالبی اومد روی میز. این فوکس گروپمون هم خیلی چیز بودن، آدمایی بودن که توی حرفه‌های مختلفن و از صندلی‌های مختلفی میتونن این قضیه رو ببینن و مثلا از اسمایی مثل برج مراقبت و باند پرواز داشتیم که یکیشون بشه برج مراقبت یکی باند پرواز، تا اسمایی که مثلا یه مقدار مدیریتی تر باشن و بعد کاری که کردیم با توضیحی که درباره محصول دادیم یه سری اسامی رو گذاشتیم. الان اون قسمت در واقع استراتژیک اسمش نقشه راهه، اون یکی اسمش مسیر موفقیته. یعنی اومدیم سعی کردیم برای کسایی که اصلا نمیدونن هیچی، الان مثلا برج مراقبت و مسیر پرواز خیلی چیز بامزه‌ایه ولی دیدنش نمیتونه بهشون ایده بده که اون چیه. خلاص عملا این فوکس گروپ به ما کمک کردش که بتونیم از بین اسمایی که داریم یه مقداری حذف بکنیم، یه سریا رو دوباره برگردیم به اون تصور و چیزی که داریم از مخاطبامون و کسایی که می‌خوایم به جمع مخاطبامون اضافه بکنیم، یعنی چه مسیجی داریم بهشون میدیم با این اسم گذاریه در واقع، و بعد انتخاب کردیم. یعنی اون فوکس گروپ داشتن همیشه میتونه خیلی کمک بکنه. یک جایی باید غروب یک محصول رو تعریف بکنی. خب تو دنیای بیزنس همه محصولات یه سانست تایم دارن دیگه، یعنی خیلی از محصولات موفقی که ترکوندن در یک نقطه‌ای غروب کردن. وقتی آدم خودش اون محصول رو درست میکنه یه جورایی میشه بچهش و اون که بتونی
کنار بیای که زمان غروب اون محصوله خیلی جای سختیه. یعنی آدم یه حالت بندای نامری احساسی داری به اون محصول دیگه، نه؟ اون تیکه رو باید بتونی تعریف بکنی. خیلی قبل از اینکه بهش برسی باید تعریف بکنی در چه نقطه‌ای محصول رو سانست میکنی. ایده ورکشاپ ها کجا اومد؟ ایده ورکشاپ چون ها منم خیلی بازخورد دارم به اکانت شخصی خودم، به ایمیل کوزی کورنر، به اکانت کوزی کورنر که ورکشاپ نمیذاری، ولی ورکشاپ برای من خیلی بستر قشنگه. دوباره یه عالمه آدم زیر یه سقفن. اون هست، اون تیکه که من میخوام بتونم محتوامون به دستشون برسونم هست و تنها جاییه که اون توی تمام مثلا محصولامون آدما یک نفرن و اینتراکشنی با دیگران ندارن. توی قالب ورکشاپ اونجایی که هم افزایی ایجاد میشه. تو ایمپاستر سیندروم نداری؟ خیلی بهش فکر کردم. چون من دارم میپرسم. یعنی یکی از ترمزای من برای اینکه کاری بکنم همینه. ایمپاستر سیندروم ندارم، اما اون ترمز کمالگرایی رو خیلی باید بکشم. اینو دارم واقعا. یکی از کسایی که خیلی اثرگذار بوده توی زندگی من آقای مارک رندالفه، کوفاندر و سی او قدیم نتفلیکس. به واسطه کاری که میکردم با آقای مارک رندالف کار کردم. بعد آوردمش که درباره یه خلاقیت داشتن برای خلق یک محصول صحبت بکنه توی یکی از کنفرانسامون. و خب به واسطه این خودم هم تونستم باش کانکت بشم بیشتر رو حرف بزنیم و اینا. و بعدم که هر کسی رو ببینم مثلا احساس بکنم که یه مسیر متفاوتی از من اومده و چیزای شنیدنی داره، شروع میکنم بمبارون سوال و اینا و سعی میکنم آخرش هم یه چیز بگیرم ازش. میگم یه دونه مثلا پیشنهادی، نصیحتی، هر چی به ذهنت میرسه رو به من بگو. ازش پرسیدم که بهم یه در واقع نکته طلایی بگه. بعد بهم گفت ببین هلی، تو میتونی ماه‌ها و سالها درباره یه موضوعی ریسرچ کنی، بخونی که قراره چی کار انجام بدی، ولی از یک نقطه‌ای یک روز قدم گذاشتن تو زمین بازی و انجام اون کار خیلی بیشتر بهت چیز یاد میده تا اینکه بخوای بیرون وایسی هی بخونی مثلا منتظر آماده شدن باشی برای اون کار. و خب این خیلی اون تیکه‌ایه که باعث میشه که بتونم کمالگرایی رو یه مقداری در واقع افسارش رو بکشم. همونجاست به خودم میگم که تعریف بکن کجا اون نقطه است که دیگه بسته و باید بری واردش بشی. مثلا اینقدر یاد بگیرم. من معمولا واسه یاد گرفتن یه چیزی که بلد نیستم میرم از اشتباهی رایجش شروع میکنم. یعنی به جای اینکه برم ببینم چطور یه کاری رو انجام بدهیم، قبلش میگم که در انجام این کار چه اشتباهات رایجی وجود دارد، مطمئن بشم تو اون چاله عمومی‌ها نیفتم. آره تو چاله‌های رایجش نیفتم. در درجه اول 10 تا خطا و اشتباهی که میشه انجام داد انجام ندم. بعدش حالا تو اون مسیرم دوباره بیشتر یاد میگیرم. اون صحبت مارک رندالف خیلی بهم کمک کرد. اصلا پادکست هلی تاک رو به فاصله فکر میکنم سپتامبر باهاش کار کردم، نوامبر من لانچش کردم. آره اینقدر. یکی از گزینه‌هایی که داشتی میتونستی بری سمت تولید مرچندایز فیزیکی. آره. مایک، کلاه، هودی، کیف، هزار تا چیز دیگه. چرا سراغ اونا نرفتی؟ به نظرم خیلی گزینه خوبیه برای خیلی از پادکسترها. اینو به همکارایی بودن که برگشتن بهشون گفتم چرا مرچشون نشون نمیکنن. اینو بگم اول. ولی برای ما میتونستیم یه قدم بیشتر بریم. میدونیم مثلا اگر یه پادکستی پی مثال تاریخی میزنم راحت تره برام. آره مثلا پاراگراف، پادکست رخ، راوکست، مثلا از اون که دارن کار میکنن، پرچم سفید. دقیقاً بچه‌ها میتونن راحت نمیتونن برن یه محصول طراحی بکنن که نیاز مخاطبشون رو تاریخو ویژوالایز کنن مثلا. آره میشه کارایی با مزه انجام داد، ولی قدم اول یعنی پروداکشن، یعنی اول از همه اصلا باید پروداکت رو دیزاین بکنن و بعد دونه دونه این مراحل برای خیلی از پادکسترها ممکن اگه بک‌گراند بیزنس نداشته باشن یه مقداری قضیه پیچیده تر بشه.
ولی به نظرم گزینه جذابیه. یعنی یه جای مخاطب میخواد حمایتت بکنه ولی راهی رو براش نذاشتی. اون میتونه یه گزینه باشه. ولی در کیس ما به خاطر جنس محتوای ما کلی ابزار فیزیکی و دیجیتال میتونیم طراحی بکنیم قبل از اینکه بخوایم بریم ماگ طراحی بکنیم. میتونه ماگم با مزه باشه. خیلی هم کیف میکنم ببینم مثلا مخاطبم توی ماگ ما مثلا در یک ویدیویی که گرفته مثلا هست. اینطوری نگاه نکن، من اینطوری دارم میبینم این کاری نداره. 1 ساعت زمان بذاری وبسایتش هم میتونی بیاری بالا، وصلش کنی به پلتفرمایی که خودشون برای تو تولید و ارسال هم بکنه. ولی تو رفتی کار سخته رو انتخاب کردی. تخصصم انتخاب کار سخته. رفتی صدها ساعت زمان گذاشتی یه پروداکت اورجینال رو طراحی کردید، پلنر خودتون. بعد حالا من نمیدونم ورژن قبلی چه جوری بوده، گرافیک خاص تغییر خودش کرده. آره هر سال گرافیک تغییر میکنه. آره فضا سازی تغییر میکنه. کپی رایت رو چیکار کردی؟ نگران نبودی؟ دیگه در کشور ما که دستمون چیزی بند نیست. و همون چاپخونه‌ای که باهاش کار کردی فایل‌ها رو داشته دیگه، اگه میومد خودش تولید میکرد میداد بیرون چی؟ خب چاپخونه‌ای که باش کار میکنیم قرارداد داریم ولی هستن کسانی که مخاطب اصلا محصول خود ما بودن، مصرف کننده محصول خودمون بودن، تستیمونی ضبط کردن که چقدر محصول ما تونسته اثر بذاره تو زندگیشون، بعد محصول شبیه به محصول ما تولید کردن هستن. شاید اصلا یکی از چالشایی که روز ما داریم به خاطر اینکه کپی رایتی وجود نداره اینه که من مجبورم به جای اینکه محصول رو خیلی زودتر بیارم توی مارکت وایسم که اون عزیزانی که از ورژن سال قبل ما در واقع کپی میکنن کپیاشون رو انجام بدن، محصولشون رو بیارن توی مارکت، بعد ما محصولمون رو رونمایی بکنیم که فروشت میاد پایین مدلی که حداقل 1 سال از رومون کپی نکنن، 1 سال عقب بیفته مرحله این که بخوان از فروش دراپ میکنه به خاطر اینکه رفتن برای خودشون خرید کردن، نسخه تو رو نخریدن، نسخه رقبا رو خریدن. اوکیه. مخاطبای ما نمیکنن این کارو. ما خیلی مخاطبامون هستن که امسال سال 5 عکسایی میفرستن از سی کتابخونه‌شون که این محصولا رو تک تک. یکیشون رو من خودم ندارم، سال 1399 من خودم ندارم ولی اونا دارن. آره ولی اونا دارن و عکس میگیرن. آره یه سر مخاطب واقعا لویال داریم. چون خودت میشنویدی صداشون رو، حرفشون رو، بازخوردی که میدادن، انقدر آدمای وفاداری شدن، مخاطبای وفاداری شدن. همه میخوان شنیده بشن حسین، نه؟ 100%. حالا فکر کن یه آدمی تونسته تو زندگیت یه اثر مثبتی بذاره و تو ذهن تو دور از دسترس بوده، فکر می‌کردی این کانال یه طرف از ارتباطیه و ارتباط برقرار میکنی و اون آدم خیلی خودمونی جواب تو میده، خودشه و خیلی خودمونی جواب تو میده. یه جنس دیگه ای از ارتباط اونجا شکل میگیره. مرزش کجاست؟ مرزی که تو خودت برای خودت قرار میدی. خیلی زمان بره. و از اون ور اعتیادآوره، هم برای تو هم برای مخاطبه. آره. خیلی زمان بره و چون مخاطب فکر میکنه تو فقط تنها دوستشی ولی تو 500,000 تا از این دوستا داری. نمیرسم خیلی عمیق و با جزئیات زیاد وارد یه چیزی بشم. خیلی وقت ممکنه آدم‌ها یه نیازی یا یه مشکلی با من در میون بذارن، بعد من بهشون بگم که اگر این اپیزودا رو گوش ندادید، مثلا اپیزود شماره فلان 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 رو بهت پیشنهاد میدم مثلا شروع بکنی، بعدش حتما مثلا یا یه روانشناس ببین یا یه کوچ مثلا. تا این حدو میتونم یه وقتایی کمک بکنم. میدون که الان پروداکت همچین چیزی این تو خارج از ایران خیلی ترنده هم که میان مسیر یادگیری کیوریت میکنن، برو این کتاب بخون، دوره فلانی رو برو، این کارو بکن، خروجیش این میشه. ببین من دوست دارم اثر انگشتم زیر چیزایی باشه که وقتی نگاه میکنم خودم خیلی بهشون افتخار کنم. این هم افتخار داره دیگه. اون افتخار داره، اون ماگی برام نداره. آها. میدونی؟ جنس حالا اصلا ممکنه نمیدونم یه سال از الان ببینیم که ما توی وبسایتمون ماگ الیتا کم داریم. خب ولی دلم میخواد اثر انگشتی زیر یه چیزی باشه که مثلا کیف میده ببینی اثر انگشت زیر چیه دیگه. اون چیزه بر من مهمه. کیف میده. سختم میکنه دیگه، چون وسواس فکری درگیر میشی. حالا مثل من دیگه، نکنه مثلا فلان کارو بکنیم گند بزنیم، اعتماد از دست بدیم.
ببین یه جایی وقتی ارتباط خوب ایجاد میکنی با مخاطبت باد خیلی بخشنده میشه. اصلا من به نظرم دلیل این که هیت نگرفتم به اون شکل، گاهی وقتا 4 ستون بدنم میلرزه وقتی بعضی از کامنت‌های همکارا رو میبینم، واقعا ناراحت میشم. میگم خدایی اگر مثلا یه کسی به من اینطوری گفته بود، واقعا اون روز منو حداقل به هم ریخته بود. حداقل فکر میکنم وقتی تو ارتباط نزدیکتری برقرار میکنی با مخاطبم مثل یه انسان میبینتت. فکر نمیکنه ابرقهرمانی. خب مثل آدم میبینتت و اونجا دیگه انتظار اشتباه از سمت تو هم داره. یه انسان میبینتت و به نظر من این رو ما داریم. وقتی من مادرم از دست دادم و 1 سال واقعا هیچ خبری نبود، عملا داشتم اون قدم هایی که در مواجهه با سوگ طی می‌کردم رو به اشتراک میذاشتم که تا مدت زیادیش این بود که من نمیدونم الان باید چی کار کنم اصلا، نه اینکه یه راهی پیدا کردم. اینه مخاطب من کنار من وایستاده، مخاطب منه که پیام داده، داشتم بهت فکر میکردم، خواستم بدونی دادا. خب اون مخاطبه میبینه که تو میتونی زمین بخوری، تو میتونی 1 سال هیچی تولید نکنی چون حالت خوب نیست و اینا رو ببخشه و لحظه که برمیگردی با آغوش باز واسط ایستاده باشه. شاید مثلا یکی از خب تفاوت‌های شاید من تو هم همینه، تو هم اونا رو انقدر خودی میدونستی که باشون در میون گذاشتی مسائل شخصی خودتو. ببین به طبع اون موضوع پادکستم، خب مهمه که آدما تصویر درستی از من داشته باشن. باز من میگم وقتی میری موضوعت میشه سرگرمی، اثرگذاریت روی اتفاقای و تصمیمای روزمره زندگی آدما میتونه نباشه. خب اون جایی که داری اثر میذاری روی این که دفعه بعدی که یه کسی اومد یه چالش شغلی داشت، یه 4 تا دونه سوال تو ذهنش کاشتی، از اون سوالا به خودش جواب بده، تصمیم بگیره، تو دوراهیای انتخاب بتونه بهش ابزار داده باشی یا راهکار داده باشی یا ایده بهش داده باشی، اون میخواد استفادهش کنه از فردا. پس مهمه که بدون اون طرف میکروفون کی نشسته. شاید برای خیلی از پادکسترها و پادکستشون قضیه صدق نکنه. برای من خیلی مهم بود که آدما تصویر کاملی از زندگی من داشته باشن. هم تلاشام برای ساختن یک دیسیپلین رو ببینن، هم ترسم رو از نقطه‌ای که میخوام استعفا بدم ببینن و شوقم رو همزمان ببینن، هم وقتی سوگوارم ببینن که من خیلی طول میکشه که تیکه تیکه های خودم بخوام جمع کنم، هم وقتی توی کنفرانس موفقم اون لحظه که خودم برام خیلی کیف میده وقتی که یه تاک تموم میشه و همه دست میزنن، تو میدونی اونجا اون تیک خورد و اونی که خواستی رو تونستی دلیور بکنی به کمک سخنران و همه کادری که اونجا. هم اون تیکه ها رو به اشتراک گذاشتم که لحظه‌ای که واقعا سرم بالا بود از پروژه‌هایی که دارم تحویل میدم و کارهایی که میکنم، همه چی رو سعی میکنم بهش نشون بدم، ببینه تا جای ممکن. توی رابطه‌ام واردش نکردم. مثلا خط قرمز من اینه که همسر من یا دوستای من کلاً قاطی نیستن. یکی از فیدبک‌های جالبی که چند وقت پیش از یکی از دوستام گرفتم، گفت تو مثلا الان 5 سال 6 ساله که داری کار میکنی، ماها وقتی کنارتیم هیچ وقت دغدغه این که الان از این تصویری جایی منتشر میشه نداریم. از حرفامون یه چیزی میره بیرون نداریم. توی روابطم سعی کردم نیارمش تا جای ممکن. ولی چیزای دیگه زندگیمو سعی میکنم آدمو ببینم. دغدغه هام، چالشام، اونجایی که خیلی قویم، جاده رو دارم میرم جلو رو بهش نشون میدم، اونجایی هم که از ضعف نشستم من بهش نشون میدم. چون قراره اون همه اینا رو تجربه بکنه. وقتی فقط قسمت موفق من رو ببینه به عنوان اون کسی که داره تو گوشش بهش میگه چی کار بکن، فکر میکنه همش همینه. لحظه‌ای که از ضعف نشست زمین فکر میکنه چقدر ناتوانه، فکر میکنه فقط خودش اینطوریه. ولی باید بدونه که این یه تیکه‌ای از مسیره. اگه نشونش ندم چطوری ببینه؟ ترسناک نیست؟ ممکنه آدم ببره توی یه نقطه‌ای دچار توهم کنه. توهمه؟ من آنم که درستم. میدونی منظورم چیه دیگه؟ اتفاقا خودت وقتی اون نقطه ضعفاتو نشون میدی،
داری میگی من آخه آن نه، نیستم. نقطه قوت هم داری نشون میدی دیگه. ولی فقط نقاط قوتتو نشون نمیدی. هم سیاهو نشون میدی هم سفید. اونجا اتفاقا خودت هم یادت میاد. چون میدونی الان داشتی اینو میگفتی، من تو ذهنم یه سری از مثلا بلاگرها که زندگی شخصیشون رو کامل با مخاطب میان قسمت میکنن اومد تو ذهنم که خیلی از چیزایی که دارن میرن تجربه میکنن تو زندگی شخصیشون چیزاییه که ممکنه برای مخاطبشون جذاب باشه بریم اون کار رو انجام بدیم. آره. این یه شخصیت نمایشی که اون زندگی واقعیش نیست دیگه، صرفاً اون دوپامینی که مخاطب داره بازخورد بهش میده درش ایجاد میشه، مجبورش میکنه اونو بره تکرار کنه. اون دیگه توهم نداره. ولی میدونم چی میگی. میتونه آدم رو، خصوصا الگوریتمای سوشال میدیا، کاملا میتونه آدم رو به اون سمت ببره که برای بیشتر دیده شدن بره سمت نشون دادن اون قسمت هایی که برای مخاطب جذاب تره. یه چیزی که به نظرم باید آدم برای تعادل خودش چجوری داری رعایت میکنی تو نشون دادنه؟ اوکی، یه خط قرمز اینه که من مثلا ارتباطات شخصیم با همسرم و دوستای نزدیکم قصه هاشون، خورده روایتاشون، تجربیات زیستشون رو وارد پادکستم نمیکنم. ببین این که مثلا چقدر از زندگیمو نشون بدم یک قسمتیه، درسته؟ وقتی یه چیزی هنوز براش مرز نذاشتی، یعنی اصلا گاهی وقتا زندگی در نقطه قرارت نمیده که بخوای تو اون زمین مرز بندی بکنی، باندری ست بکنی. گاهی وقتا زندگی یه جوری پیش میره که تو اون زمینه‌ها انجامش دادی. مثلا ممکنه توی یه رابطه تعریف کرده باشی که چه چیزهایی ناراحتت میکنه، چه چیزهایی خط قرمزته و اینها رو با طرف مقابلت به اشتراک گذاشته باشی. خب ولی اینکه مثلا من چقدر از زندگی شخصیمو قراره توی یه دوربین نشون بدم به دنیا، اینه که جزء مسائل روزمره نیستش که با یه کسی در میون بذاری. خب خودت هم ممکنه هیچ وقت بهش فکر نکرده باشی. مگه من روزی که مثلا نشستم پشت میکروفون پیش خودم فکر کردم 8-9 تا استادیوم آزادی قراره بشنونش، یا از اینا یه درصدشون قراره مثلا یه دوربین داشته باشن توی زندگی من گاهی وقتا روشنش کنم یه تیکه‌ای ببینن؟ نه. ولی به مرور خودت توی این مسیر رشد میکنی و درباره خودت چیزایی یاد میگیری. میفهمی کجا راحتی، تا کجاش راحتی، تا کجاش به نظرت درسته، تا کجا ارزش خلق میکنه، تا کجا دیگه هیچ ارزش خلق نمیکنه. اینا رو به مرور بهش میرسی. مثل میمونه که ممکنه حتی یه وقتایی هم ردش بکنی و بفهمی اخ زیاد شد، برمیگردیم عقب. ولی اگر که تو این پروسش با خودت خیلی صادق باشی و خیلی وقتا بتونی یه تایمی بذاری از خودت سوال بپرسی، این کاری که کردم درست بود یا نه، تا چقدرش اوکیه، تا چقدر خودم راحتم باهاش، اگه آدم دیگه‌ای به جز خودم داره درونش میاد اون باش اوکیه یا نیست، باش کامیونیکیت کردم یا نکردم. میدونی اینا خیلی مهمه. و تا نری جلو و هی قدمای کوچیک به جلو و قدمای کوچیک به عقب ور نداری، نمیفهمی کجا اون جاییه که باهاش راحتی. بریم سمت جنبندی. به مرد و هر چی شما بگی. تو این گفتگویی که داشتیم کنجکاوی کردم ببینم مسیر تبدیل شدن پروژه شخصیت، پروژه دلیت به کسب و کار چجوری بوده. با هم نگاه انداختیم، از شروع مسیر برامون تعریف کردی، از اینکه همزمان با خود مخاطبت رشد کردی. در مورد این صحبت کردیم چجوری تو مسیر کاری خارج از پروژه دلیت پادکستت پیشرفت کردی، کجاها رسیدی. در مورد این صحبت کردیم که تو یه نقطه‌ای تصمیم گرفتی به چه دلایلی پادکستت رو انتخاب کنی برای کاری که میخوای تو زندگیت انجام بدی به عنوان حرفه و شغلت. تو مسیر با هم گپ زدیم در مورد اینکه چه چیزایی رو تجربه کردی، در مورد اینکه چجوری ایده طراحی محصول به ذهنت رسیده، توی طراحی اون محصول چه پارامترهایی برات اهمیت داشته، چجوری داری نگاهش میکنی. در مورد شنیدن مخاطب، ارتباط برقرار کردن با مخاطب با هم دیگه صحبت کردیم. درباره پادکست فارسی فرصتایی که داره گپ زدیم. متمرکز شدیم روی اینکه اگر من نوعی بخوام برم سمت اینکه از پروژه دلی خودم
فاصله نگیرم و ادامش بدم چه چیزهایی رو باید در نظر داشته باشم و پیشنهاداتی رو به من دادی برای اینکه بتونم تو این مسیر کوزی کورنر نوعی رو تبدیل کنم به کار اصلی. چیزی جامون؟ چیزی از قلم افتاد بخوای بهش خیلی اشاره شنونده کنی؟ خوبی هستی، داشتی همه اینا رو میگفتی، گفتم چقدر خوب و به ترتیب همه اینا رو چیز کردی، گفتم فیدبک بدم چقدر شنونده خوبی. مرسی، ممنونم ازت. جای پشیمونی برای خودمون نذاریم. ما دو تا چیز داریم، دو تا کانسپت داریم، یه ناکامی داریم، یه پشیمانی. ناکامی وقتی که اون نتیجه‌ای که می‌خوای رو نمیگیری، اما میدونی دست خودت نبوده، خودت پشت فرمون نمیشستی. پشیمونی وقتی اتفاق میفته که نتیجه دلخواه تو که انتظارشو داشتی نمیگیری، اما میدونی خودت پشت فرمون بودی. یعنی میتونستی اقدامی متفاوت داشته باشی، عملکردی متفاوت داشته باشی. توی مسیر تبدیل کردن یک پروژه دلی به یک کار، یک نقطه ترسناکی وجود داره که اون لحظه باید تصمیم بگیری دیگه از این لحظه پروژه رو فقط دلی نبینی. باید دکمه‌شو بزنی بگی میخوام این رو به صورت یک بیزنس ببینم و باید یک بیزنس ساستینبل بسازم ازش. نقطه ترسناکیه این تصمیمه. خصوصا اگر در یک نقطه دیگه‌ای یه کاری یه حرفه‌ای رو بردی جلو، توش هم خوب باشی، شناخته شده باشی، دستاوردم داشته باشی. چقدر سخته. خیلی سخت میشه. دو تا چیز به من تو این نقطه کمک کرد. یکی این که یادآوری این که در کوتاه مدت پشیمونی ممکنه برگرده به عمل کردمون. یعنی برگردم بگم اینجا میتونستم بهتر عمل کنم، نکردم و پشیمونم. اما در بازه بلند مدت تحقیقات نشون میده وقتی نگاه عقب میکنی پشیمون کارهایی هستی که نکردی. آن چیزهایی که براش اقدامی انجام ندادی. ایده هایی که اومده تو ذهنت که میتونسته واقعا ایده خیلی خوبی باشه ولی تصمیم نگرفتی که انجامش بدی. برای بنا به هر ترسی که بوده اونجا. اون تیکه یادت بیاد که پشیمونی از انجام ندادن اون کار خواهی داشت در سالهای آینده و اونجاست که این نگاه به عقب بندازی خیلی ترسناک میشه. دو اینکه مهارت‌های ما ترانسفربلن. یعنی اینکه من اگر یک حرفه‌ای رو ساختم، یه نتورکی درست کردم، لحظه که تصمیم گرفتم از روی اون بیام روی این یکی پروژه کار کنم، یک عالمه از اون مهارت‌ها تو کوله پشتی من با من اومده و اگر یک روزی این پروژه موفق نباشه، باز با کوله پشتی من یک سری ابزار دیگه، یه سری مهارت دیگه به من اضافه شده و من برمیگردم به اون کار. و اگر نیروی کار خوبی باشی، حتما برات تو فضای کاری یه صندلی پیدا میشه. برای اینکه بخوای برای یک نفر دیگه کار بکنی، شانس و فرصت هست. همیشه هست. کسی دست رد به سینه نیروی کار خوب نمیزنه. پس اگر توی اون مسیر موفق بودی، بدون که حتی اگر برگردی با یه بازه زمانی با یک سری تجربیات، با یه سری شناخت بیشتر نسبت به خودت، احتمالاً این وسط یه نتورکی ایجاد کردی که ممکنه اصلا اینترسکشن این دوتا در آینده برات یه فرصت جذاب دیگه ایجاد بکنه. دستاورد خواهی داشت از این، حتی اگه دوباره برگردی تو اون یکی مسیر. اینجوری نگاهش بکن آدم که مهارتاشو با خودش جابجا میکنه، خیلی قضیه رو آسان‌تر میکنه. جدا از اینکه حالا مهارت‌های جدیدم به خودش داره اضافه میکنه دیگه. آره. چون اگه اینجوری نگاه نکنی احساس میکنی صفر میشه. مثلا پوچ، من اینو ساختم، این مسیر انگار صفر میشه، حالا من میخوام برم یه چیزی از نو بسازم، در صورتی که این نیست. یعنی یه عالمه از کسایی که کوچینگ سشن با من میگیرن، یه ایده بیزنسی دارن، میخوان انجام بدن، یه تغییر خیلی بزرگ میخواد بده. کسی که میخواد تحصیلشو یا شغلشو عوض بکنه، اصلا مسیرشو بره یه جای دیگه، بزرگترین ترسی که میبینم تو آدم‌ها اینه که فکر میکنن تمام اون بازه زمانی صفر شده، تلف شده. نمیتونن ببینن که دارن از تو چه چیزایی با خودشون میبرن توی مسیر جدید که میتونه اصلا وجه تمایزشون بشه نهایتا. میدونی کوزی کورنرت کجاست؟ کجا خلاق ترین حالت ممکن خودتی؟ در جوار هنر. هر جایی که بتونم زمان رو آهسته کنم برای خودم و هنر نزدیک باشه. پدر من یه مهندس هنرمنده و من با کتابای نقاشی که از نقاشای بزرگ در ژانرهای مختلف بوده و ورق زدنشون بزرگ شدم. برای همین دنیای نقاشی برای من خیلی جذابه و مثلا موزه
و دیدن نقاشی‌ها میتونه برای من یه کوزی کورنر باشه. موزیک هم دقیقاً میتونه این کار برای من انجام بده. چه ویژگی دارن این دوتا؟ هنر به نظرم. خب پشتش چیه؟ هنره چی داره که تو رو شعلت رو روشن‌تر میکنه؟ به نظرم نمیدونم تو فارسی بهش میگن زونین کردن، یه جوری انگاری که یهویی تو رو میبره توی نقطه قرار آره. میده. در یه نقطه منو قرار میده که تو اون نقطه نویزا کمترن در ذهنم. تمرکز بهت میده، آره. قطعت میکنه با دنیا، میبره توی یه دنیای آره. دیگه. آره من جدا میکنه کامل، میبره توی دنیای دیگه و توی اون دنیا اول از هم که در جوار خلاقیتم، برای همین وقتی که به اون پروژه شخصیم فکر میکنم، به زندگیم فکر میکنم، به رابطم فکر میکنم، به هر چی فکر میکنم، خلاقانه ترین حالتم رو اونجا میتونم پیدا کنم. اون وقت توی اون نقطه قرار میگیری یا فرآیند خاصی برای خودت داری که بتونی خروجی‌های جذاب‌تر پیدا کنی؟ بیرونش داشتی یا گفتی از فوکس گروپ استفاده میکنم، MVP درست میکنم، میبرم AB تستش رو انجام میدم، هی بهتر و بهترش میکنم. حالا نسبت به یه ایده، ما در مورد محصول اینا رو گفتیم، نسبت به یه ایده چی؟ ایده وقتی تو اون حالت میاد، تنها کاری که میکنم اینه که یک جمله دربارش مینویسم تو اون لحظه، فقط ولی یک جمله توی نوت گوشیم مینویسم، میذارمش کنار، بعدم با یه فاصله دوباره میرم سراغش. بعد یه سری دوست، همکار عزیز دارم که آدمای امنی هستن و میتونم برام ایده‌هایی که دارم و باشون به اشتراک بذارم و ازشون فیدبک بگیرم. من میمیرم واسه فیدبک. خب این خیلی ازش استفاده میکنم، هر جایی بتونم فیدبک میگیرم، ایده‌امو به اشتراک میذارم، ازشون فیدبک میگیرم. مثلا امروز که الان من نشستم اینجا، اون پروداکت بعدی که هدف منه برم روش کار بکنم یه کتابه در واقع، یعنی یه ایده کلی دارم. انگلیسی یا ترجمه کنی؟ یه ایده کلی دارم که این ایده کلیه رو تا حد زیادی پروروندم، سرفصلامو دارم، بخشبندی کتاب میدونم چه جوریه، همه اینا رو میدونم، ولی تا به حال ننوشتم به عنوان یک نویسنده. دست به نوشتنم بد نیست، ولی این یعنی یک چیز چالشیه که برای خودم تعریف کردم. نمیدونم واقعا خروجی پیدا میکنه. میتونم از گوست رایترم استفاده بکنم، خصوصا به خاطر اینکه برام خیلی مهمه که ورژن انگلیسیش بیاد تو مارکت. حتما هم استفاده خواهم کرد، ولی کاراکتر خودم دلم میخواد توی کتاب دیده بشه و اگر که خودم نتونم اون ورژن اولیه‌ای که میرسونم به گوست رایتر توش اون خودم رو در واقع نشون بدم، از دست میره. برام اون تیکه مهمه. درفتشو بنویسی بعد حالا بدی. آره الان در این نقطه هستم که برگردم خونه، اصلی ترین پروژم اونه، بعد اون رو شروع بکنم. امیدوارم موفق باشم، برام خیلی چالش جذابیه، نمیدونم چطوری پیش خواهد رفت، ولی همین ایده این جزو یکی از اون ایده هایی بوده که توی استخر ایده های ما در واقع نشسته تون باز زمانی 3 ماهه که من کاری نمی‌کردم، فقط ایده ها رو مینوشتم، گذاشتمش روی اون لایف استایلی که میخوام تجربهش بکنم، بیرون نمیزنه. میدونم که میتونم اون لایف استایلی که میخوام همراه با این انجام این پروژه تجربه بکنم با یه سری آدم امن که آدمای کتابخونیان، آدمایی که نگاهی جالبی دارن به زندگی، در میون گذاشتم، ازشون فیدبک‌های جالبی گرفتم. حالا دیگه الان اون نقطه است که برم تو دلش و بخوام بنویسم دربارش. دوست داری این گفتگو رو به کسی تقدیم کنی؟ بله. من آخر پادکستم میگم امیدوارم که محتواش تونسته باشه به یه نفر یه جای دنیا کمک کنه. بعد یه پیامی که خیلی میگیرم از آدمایی که میگه من اون یه نفرم یه جای دنیا. برای همین من میخوام به همه اون یه نفر یه جای دنیایی که تونستیم با پادکستمون یه تأثیر کوچولویی تو زندگیشون داشته باشیم، یه تغییر کوچیکی، یه ایده، شاید یه شیفت ذهنی، هر چیزی. اگه پروژه شخصیشون رو جدی بگیرم برای من کافیه. آره. چون من خودم از اونم که خیلی آدما رو تشویق میکنم به استارت زدن پروژه‌های شخصی. و اصلا موضوع هم برای همین برام اهمیت داشت که در موردش گفتگو داشته باشیم. خلاص من تقدیم به همه اون یه نفرها یه جای دنیا که تونستیم کمکشون کنیم. دستت درد نکنه. خیلی جون مرسی عزیزم. قربونت. خیلی لطف کردی. خداحافظ. همونطور که دارید میبینید این یه کار تیمی و کلی آدم براش زحمت میکشن. از شما یه خواسته بیشتر نداریم. کمک کنید جامعه مخاطب ما رشد کنه.
ما رو به کسانی که فکر میکنید شنیدن و دیدن کوزی کورنر براشون میتونه جذاب و مفید باشه پیشنهاد بدید. مراقب خودت باش. به زودی میبینمت.